به نام خدا. Unit 11 Part A First Impressions. تأثیرات اول. First Impressions منظورمون از impression تأثیراتی که از نگاه اول میگیرید، جایی رو میبینید و یا شخصی رو برای بار اول میبینید. تأثیراتی که اون شخص یا اون محیط بر روی شما میذاره رو میگیم First Impressions. در زمینه گرامر در این درس adverbs قیود یا قیدها رو قبلا کار کردیم. میخوایم قیدهای حالت و توصیفی ها رو یا معرف ها رو کار بکنیم. Manners and modifiers. در vocab common adverbs قیدهای رایج رو کار میکنیم و pronunciation word stress. در قسمت حبابی سمت راست how do they dress اونها چطور لباس میپوشن؟ نحوه لباس پوشیدن رو میپرسیم. They dress very fashionably but casually. اونها خیلی به سبک روز یا به مد لباس میپوشن اما خیلی غیر رسمی. But casually and formally. A. Look at the photos of 3 cities. Do you know what countries they are in? تصویر اول، تصویر بالا مربوط به شهر اتلانتا هست. اتلانتا در جورجیای امریکا. And the US. تصویر دوم مالمو در سویدن، در سوئد. و تصویر پایینی هم که مربوط به والنسیا در اسپین هست. والنسیا در اسپانیا. Part B. Read 2 blogs on a travel website about people's first impressions of 2 of these cities. Which 2 are they? 2 تا بلاگ که سمت راست صفحه قرار گرفته در یه وبسایتی اومده. وبسایت سفر هست. در مورد تأثیرات اول 2 نفر که از 2 شهر گرفتن بعد از سفر به اون 2 شهر رو آورده. ما باید ببینیم که کدوم 2 شهر رو دارن در موردش صحبت میکنن. نفر اول کیت هست و نفر دوم هم مارک. میریم به متن. September 16th تاریخ رو گذاشته. کیت in باید اسم این شهر رو بنویسیم. The driving در مورد چند موضوع صحبت میکنن اینها. چند هدینگ هست. Driving, food و the people رو کیت صحبت میکنه. ببینیم زیر قسمت driving. I think people drive really dangerously, which surprised me because I thought they were careful drivers here. فکر میکنم که مردم واقعا خطرناک رانندگی میکنن. Really dangerously. They drive dangerously. Dangerously قید هست. یکی از موضوعات گرامری این درس هست. یعنی به صورت خطرناک. الوایی که در انتها گرفته نشون میده که این قید هست. و really قبلا کار کردیم. really هم مودیفایر هست. یعنی خیلی یا واقعا خطرناک رانندگی میکنن. که which surprised me که منو متعجب کرد به خاطر اینکه I thought من فکر میکردم they were careful drivers here. من فکر میکردم که راننده های اینجا راننده های با دقتی هستند. careful ادجکتیو صفت هست. برای drivers اومده. careful. They don't drive fast but people are always on the phone in the car which you don't see much in my country nowadays. اونها تند رانندگی نمی کنند. They don't drive fast. اونها تند رانندگی نمی کنند. fast خودش هم adjective هست هم adverb هست. یعنی هم صفت هم قید هست. از استثناءات هست. به عنوان مثال میگیم he's a fast driver. این یه صفت هست. But he drives fast. اما اون خیلی تند رانندگی میکنه یا اون تند رانندگی میکنه. اینجا fast میشه adverb. But people are always on the phone in the car. اما مردم یا راننده هایی که تو ماشین نشستن همشون دارن با تلفن صحبت میکنن. They are on the phone یعنی پشت خط تلفن هستن. دارن صحبت میکنن یا کار میکنن با تلفن. Which you don't see much in my country nowadays. که شما همچین چیزی رو زیاد در کشور من امروزه نمیبینید یا این روزها نمیبینید. Nowadays.
یعنی الان، امروز. Nowadays. The food. The food can be delicious, but I think people eat very unhealthily. غذا خوشمزه است، اما من فکر می کنم که مردم خیلی به شکل ناسالمی غذا می خورن. نادرستی از لحاظ سلامتی یا بهداشت. Unhealthy قبلا کار کردیم، میتونه صفت یه غذا باشه. Unhealthily قید هست. چطوری غذا میخورن؟ They eat unhealthily. ناسالم غذا میخورن، خلاف قوانین بهداشتی غذا میخورن. Very هم داره قبلش یه مودیفایر گذاشته، خیلی زیاد. In restaurants they often add salt to their food. در رستوران ها اونا اغلب به غذاهاشون نمک اضافه میکنن. They often add salt to their food. And they drink a lot of soda. و سودا هم زیاد می نوشن. The headquarters of the Coca-Cola company is based here and they even have a Coca-Cola museum. اداره مرکزی شرکت کوکاکولا در این شهر هست. Is based here یعنی اینجا بنا شده، اینجا قرار گرفته. And they even و اونا حتی have a Coca-Cola museum و اونا حتی موزه کوکاکولا هم دارن. Once I went to a coffee shop and asked for a double espresso, no milk and no sugar. Once اینجا معنی یک بار، یه دفعه. من به یک کافی شاپ رفتم و درخواست یه دابل اسپرسو دادم بدون شیر و بدون شکر. No milk and no sugar. I had to repeat my order 3 times because the waitress couldn't understand me. من مجبور شدم. I had to. گفتیم must در گذشته. I had to. have to هست که در گذشته میشه had to. مجبور شدم یا مجبور بودم که سفارشم رو 3 بار تکرار کنم. Repeat my order 3 times. به خاطر اینکه پیش خدمت the waitress که خانم بوده couldn't understand me. متوجه من نمیشد. She said people here only ask for lattes and cappuccinos with a lot of sugar. اون گفتش که مردم اینجا فقط لاته و کاپوچینو با شکر زیاد درخواست میکنند. خب اینطور که مشخصه کوکاکولا کامپنی که اینجا هست نشون میده که آتلانتا هست در جورجیا، ایالت جورجیا. The people. In general, people are very friendly. به صورت کلی مردم خیلی صمیمی و دوست داشتنی هستن یا با محبت هستن. In general وقتی میگیم یه کاما هم بعدش میذاریم. In general به صورت کلی. میخواید حرفتون رو به صورت کلی بگید. The people I'm staying with who live just outside the city know all their neighbors really well. آدمایی که من پیششون هستم یا اقامت دارم I'm staying with یعنی در کنارشون هستم که در خارج از شهر زندگی میکنن who live just outside the city know all their neighbors همسایه هاشون رو really well خیلی خوب میشناسن، واقعا خوب میشناسن. They know them well هم اینجا قید هست، به خوبی میشناسن. really هم ها آورده که مودیفایرش کرده، واقعا خوب میشناسن همدیگه رو. They often don't lock their doors which surprised me because people say it's a dangerous city. اونا اغلب درهاشون رو هم قفل نمی‌کنن که باعث تعجب من شد، به خاطر اینکه مردم میگن که این یک شهر خطرناکه. It's a dangerous city. city شهره. از لحاظ کلمه اسم هست. صفت dangerous adjective. They speak incredibly slowly with a strong accent and sometimes I have a problem understanding them. اونا به شکل باور نکردنی به آرومی صحبت میکنن با یه لهجه غلیظ و بعضی وقتا من مشکل دارم که درکشون بکنم. They speak slowly. به چه صورتی صحبت میکنن؟ آرام صحبت میکنن. Slowly. یه قید دیگه هم میاره اضافه میکنه incredibly. یعنی به صورت باور نکردنی به آرامی صحبت میکنن. و
لهجه غلیظی هم که دارن. I have a problem understanding them. خب Kate is in Atlanta، بالا میتونید اضافه بکنید، در شهر آتلانتا هست با مشخصاتی که گفته. میریم سراغ مارک. December 14th، 14 دسامبر. Mark in heading هاش the weather, the houses, the people. It's December and it gets dark at about 3 p.m. which is depressing. الان دسامبر هست، ماه دسامبر و تقریبا ساعت 3 بعد از ظهر تاریک میشه که واقعا ناراحت کننده و افسرده کننده است. which is depressing. There is a lot of snow right now but all the buses and trains are running perfectly, not like in my country where everything stops when it snows. جمله‌های بسیار زیبایی رو میگه. اینها رو سعی کنید دقت کنید که چطور صحبت میکنه و بتونید در تمرین‌های بعدی خودتون استفاده بکنید. وقتی خواستید از شهری صحبت بکنید بتونید به این شکل صحبت کنید. Right now، همین الان برف زیادی اینجا هست. There is a lot of snow. برف زیادی همین الان هست، اما همه اتوبوس‌ها و قطارها are running، یعنی دارن کار میکنن. They are running یعنی کار میکنن، سر کارشون هستن. Perfectly به صورت کامل، یعنی بدون هیچ ایرادی. Not like in my country، برخلاف کشور من که where، که اینجا که مکانی هست که در اون everything stops when it snows، وقتی برف میاد همه چی متوقف میشه. The houses، all the houses are painted in pretty colors like red, green and blue. همه خونه ها به رنگ های زیبایی رنگ شده مثل قرمز، سبز و آبی. And many houses have a yellow and blue flag. و بسیاری از خونه ها یک پرچم زرد و آبی دارن. Inside, the houses are decorated beautifully with a lot of flowers and modern wooden furniture. Inside یعنی داخل، در داخل خونه ها. در داخل خانه ها به شکل زیبایی decorated شدن، تزیین شدن. With a lot of flowers، با گل های زیاد یا با مقدار زیادی گل و مبلمان یا اساسیه مدرن چوبی. Wooden furniture. The people are friendly and polite but formal. مردم خیلی با محبت و مؤدب هستند اما رسمی هستند. But formal. They dress fashionably but casually. اونها به صورت مدروز لباس میپوشن اما casually یعنی informal لباس میپوشن. خیلی رسمی لباس نمیپوشن، لباسهای راحت میپوشن. And of course you see a lot of very blonde women here. و البته که اینجا خانم‌های بلاند زیادی رو میبینید، یعنی موی روشن دارن. You also see a lot of men who are taking care of very young babies. همچنین مردان زیادی رو میبینید که مراقبت میکنن از بچه‌های خیلی کوچیک. Taking care of. Take care یعنی مراقبت کردن. Take care of babies. مراقبت کردن از بچه ها. Very young babies. بچه های خیلی جوان، منظور بچه های خیلی کوچیک هست. Everybody speaks English really well. همه انگلیسی رو خیلی خوب صحبت میکنن. واقعا خوب. Really well. Maybe because of a lot of the TV is in English with subtitles. شاید به خاطر اینکه برنامه‌های زیادی در تلویزیون به انگلیسی هست با سابتایتل یا با زیرنویس. خب مارک is in مالمو سویدن، در سوئد هست، در مالمو. بریم به سوالات پاسخ میدیم. سمت چپ Read the blogs again, answer with the names of the cities. خب میتونید یه دور دیگه بلاگ رو مطالعه بفرمایید، از نو از بالا بخونید تا پایین و بعد بیایید به سوالات زیر پاسخ بدید. سوالات به این صورت شروع میشه. Where? Number 1. Where do people eat a lot of salt and sugar? Atlanta. در آتلانتا هست که مردم نمک و قند زیادی میخورن. Where do TV shows have subtitles? کجاست که شوهای تلویزیونی زیرنویس داره؟ مالمو in Sweden. در مالمو هست که
شوهای تلویزیونی سابتایتل دارن، زیرنویس دارن. Where are the days very short in winter؟ کجا هست که طول روز در زمستان خیلی کوتاه هست؟ Malmö in Sweden. مالمو در سوئد هست. Where do a lot of people have bad habits when they drive؟ در کدوم یکی از این دو مکان مردم زمان رانندگی عادتهای بدی دارن؟ Atlanta. Number 5. Where is the city safer than the writer thought؟ کدوم شهر امن‌تر از اون چیزی هست که نویسنده فکر می‌کرد؟ Is the city safer? Safer. در Atlanta. Number 6. Where are the houses colorfully painted؟ کجا هست که خونه‌ها به صورت رنگارنگ رنگ شده یا با رنگ‌های زیادی رنگ شده؟ Colorfully painted. Colorfully اینجا قید هست. به چه شکلی رنگ شده؟ Colorfully. ly داره. It's in Malmö. Number 7. Where do you see men taking care of young children? In Malmö. کجا میبینید که مردان مراقب بچه‌های کوچیک هستن؟ نگهداری میکنن از بچه‌ها؟ In Malmö. Where do people speak very slowly؟ کجا مردم خیلی آروم صحبت میکنن؟ In Atlanta. They speak really slowly with a strong accent. خب این قسمت انجام شد. میریم page 85. D. Find words in the blogs that mean. کلماتی رو در بلاگ ها پیدا بکنید که معانی زیر رو میده. Kate. در قسمت کیت مراجعه میفرمایید. ببینید 3 تا کلمه هست در 3 قسمت. Para 1 means paragraph 1, para 2, para 3 means paragraph 2 و paragraph 3 هست. At this time in paragraph 1 nowadays adverb هم هست، قیده. Nowadays means at this time، الان، امروزه. Paragraph 2. The office where the leaders of an organization work. دفتری یا اداره‌ای که مسئولین یک سازمان اونجا کار میکنن. Headquarters به صورت جمع هم نوشته میشه. اس داره در انتها. اداره مرکزی یا سازمان مرکزی هست. Paragraph 3. Close with a key is lock که verb هم هست. Headquarters در بالا قسم کلمش part of speechش noun بوده و lock verb هست. To lock the door، قفل کردن. Mark. Paragraph 4. Something making you feel sad. چیزی که باعث ناراحتی شما بشه یا شما احساس ناراحتی پیدا میکنید. Depressing. ناراحت کننده، افسرده کننده. Paragraph 5. Made from a tree. از یک درخت درست شده باشه چیزی، یعنی از چوب گرفته شده باشه. adjective هم هست. wooden en میگیره در انتها و میشه چوبی. Paragraph 6. یه adverb داریم، قید داریم. Not in a formal way. به شکل رسمی نیست. Casually یعنی راحت یا غیر رسمی. Casually. Which of the 2 cities would you prefer to live in and why؟ کدوم یکی از این 2 شهر رو شما ترجیح میدید که زندگی بکنید و چرا؟ توضیح بدید که چرا دوست دارید در اون شهر بمونید. میتونید از کلمات، صفتها و قیدهای متن هم استفاده کنید. Part 2. Grammar. Adverbs. Look at the highlighted adverbs in the blogs. Answer the questions. متن رو نگاه بکنید، قیدهایی که هایلایت شدن رو هم ببینید و به سوالات زیر پاسخ بدید. 1. What 2 letters are added to an adjective to make an adverb؟ اون 2 تا حرفی که به یک صفت اضافه میشن تا یک ادورب بسازن چی هستن؟ به عنوان مثال گفتیم careful، carefully. ly اضافه شده. dangerous، dangerously. ly اضافه شده. پس میگیم ly is added to the adjective to make an adverb. Number 2. Which adverb is the same word as the adjective؟ کدوم کلمه هستش که قید و صفتش یک کلمه میشه؟ یکی هست.
fast. گفتیم fast هم adjective هم adverb. Number 3, which is the adverb from good. چه کلمه هست که قیدی هست از کلمه خوب گرفته شده؟ good. قیدش میشه well، یعنی به خوبی. well، double L هم داره. Number 4, which 3 adverbs are describing other adverbs. 3 تا قید هم هستن که قیدهای دیگر رو توصیف میکنن، یعنی به کمک میان و قیدهای دیگر رو توصیف دیگه میکنن، بیشتر یا حالا کمتر یا به شکل دیگه. اون قیدها very، really و incredibly هستن. اینها مودیفایر گفته میشن در انگلیسی، برای تعریف یا توصیف قیدها و یا صفتهای دیگه میان. Part B. Now look at the highlighted adverbs again in Kate's first paragraph. دوباره به قیدهایی که در پاراگراف اول متن کیت اومدن نگاه کنید. Complete the rules with before or after. میخوایم رول هایی که در پایین اومده، قانونی که برای قیدها هست رو با کلمه های before و after کامل بکنیم. Number 1. Some adverbs describe how people do things. بعضی از قیود توصیف میکنن که مردم کارها رو چطوری انجام میدن. نحوه چگونگی انجام کار توسط آدم ها رو یا میتونه ماشین ها رو توصیف میکنن. These adverbs go after the verb or verb phrase. این قیدها بعد از فعل یا verb phrase قرار میگیرن یا فعل عبارتی قرار میگیرن. مثل they speak slowly. اونها آروم صحبت میکنن. یا they drive dangerously. قید کجا قرار گرفته؟ After the verb. Number 2. Some adverbs describe another adverb or adjective. بعضی از قیود هم قید دیگه ای رو توصیف میکنن یا صفت دیگه ای رو توصیف میکنن که گفتیم همون مودیفایر ها هستن. They go before the adverb or adjective. اونها قبل از صفت یا قید قرار میگیرن. مثل چی؟ اما page 144 Grammar Bank 11A Learn more about adverbs and practice them. اونجا بیشتر در مورد قوانین ادورب صحبت میکنیم. میتونید تمرین ها رو هم انجام بدید. D527 Listen and say what is happening. Use an adverb. گوش کنید و بگید که چه اتفاقی داره میفته. حتما از یک ادورب هم استفاده بکنید. میخوایم قید رو بیاریم به کار ببریم. فایل اول رو مثالش آورده، گفته they are speaking quietly. quietly. آرام به آرامی، یعنی با صدای خیلی کم دارن به آرامی صحبت میکنن. خب به فایل صوتی گوش میکنیم و میگیم که چه اتفاقی داره میفته. 5.27 1. 2. 3. Oh, sorry. Ow! Sorry. Oh, I'm sorry. 4. 5. 6. 'بله number 1 they're speaking quietly. دارن آروم صحبت میکنن. و number 2 driving fast. تند رانندگی کردن. driving fast گفتیم هم صفت هم قیده. میتونیم بگین he or she is driving fast or somebody is driving fast. Number 3 apologizing. apologize یعنی عذرخواهی کردن. apologizing politely یعنی به صورت مؤدبانه عذرخواهی کردن. politely adverb هست. میتونید بگید they are apologizing politely. Number 4
eating noisily. eating eat خوردن. eating noisily غذا خوردن با سر و صدا. noisy صفت هست. noisily قید هست. میتونید بگید he or she is eating noisily. اون داره با سر و صدا غذا میخوره. صدای غذا خوردنش میاد. Number 5 singing beautifully. singing beautifully. beautiful صفت هست. beautifully قید هست. ly میگیره در انتها. یا که میتونید بگید singing well. خوب داره میخونه. به خوبی میخونه. She is singing beautifully or well. Number 6 playing the piano loudly. playing the piano loudly با صدای بلند داره پیانو میزنه. He or she is playing the piano loudly. loud صفت هست و loudly قید هست. adverb هست. 3 pronunciation word stress. Underline the stressed syllable in the adjectives. دو ستون داریم adjectives و adverbs. صفت ها رو میخوایم ببینیم استرسشون کجا قرار گرفته. میخونیم یه دور. dangerous قسمت اول. polite قسمت دوم. beautiful قسمت اول. incredible قسمت cre. careful قسمت اول. fashionable قسمت اول. casual قسمت اول. perfect قسمت اول. unhealthy قسمت دوم. unhealthy. خب بدونید که با اضافه کردن یه ly به این adjective ها صفت ها ما قید میسازیم و این رو هم بدونید که وقتی از این صفت ها ما قید آمدیم ساختیم استرسشون تغییر نمیکنه. به همون شکل استرس میگیرن. بنابراین افزودن ly تغییری در مکان استرس این کلمات به وجود نمیاره. dangerous dangerously. polite politely. beautiful beautifully. incredible incredibly. careful carefully. fashionable fashionably. casual casually. perfect perfectly. unhealthy unhealthily. Part B 528 listen and check repeat the adjectives. صفت ها رو گوش کنید و تکرار کنید. 529 now listen and repeat the adverbs. Does the stress change? آیا استرس تغییر میکنه؟ No, it doesn't change. میتونید به فایل های صوتی گوش کنید و تکرار بفرمایید. Part 4 listening and speaking. 530 listen to Gemma talking about the third city. In general, is she positive, negative, or neutral about it? حالا به صحبت‌های جما گوش کنید که داره در مورد شهر سوم صحبت میکنه. یعنی اتلانتا رو گفتیم، مالمو رو گفتیم و ولنسیا رو میخوایم گوش کنیم. به صورت کلی آیا اون نظرش مثبت، منفی یا بی‌طرفه؟ چیز خاصی نمیگه. Listen again, then with a partner complete Gemma's sentences. خب به فایل صوتی گوش کنید لطفاً و میایم قسمت پایین رو پر میکنیم. Eating out. People spend a lot of time in cafes. مردم زمان زیادی رو در کافه ها میگذرونن. People who work go out to have coffee. آدم هایی که کار میکنن یعنی سر کار میرن برای خوردن قهوه بیرون میرن. They don't have it in their office. اونها در دفتر کارشون یا در اداره قهوه نمیخورن. They don't have it. When people go out in big groups, the men all sit at one end of the table and the women at the other. وقتی که مردم تو گروه‌های دست جمعی بیرون میرن، مردان همه در یک طرف میز میشینن، در یک انتهای میز، و زنان در یک انتهای دیگه میز میشینن. The women. هدینگمون در مورد زنان هست. Women here talk very fast and very loudly. زنان در اینجا خیلی سریع و بلند صحبت میکنن. Very loudly. خیلی بلند.
fast هم قید هست. adverb هست. very fast مودیفایر دارن هر دوتاشون. women dress very well. زنان خیلی خوب لباس می پوشن. very well. they dress well و very هم آورده. work. There is a myth that the Spanish don't work hard, but I don't think it is true. myth یعنی افسانه، یه چیز باور نکردنی، باور نادرست اینجا بگیم بهتره. یه باور نادرستی هست که میگه the Spanish یعنی اسپانیایی ها، اینطوری هم جمعشون میکنیم the Spanish یعنی اسپانیایی ها don't work hard سخت کار نمی کنند. But I don't think it's true. اما فکر نمی کنم این درست باشه. به این شکل هم میگیم من فکر می کنم درسته، میگیم I think it's true. من فکر نمی کنم درسته یا من فکر می کنم درست نیست رو هم به این صورت انگلیسی میگن I don't think it's true. پس به این شکل من فکر نمی کنم این درسته و یا من فکر می کنم این درست نیست رو به یه شکل بگید I don't think it's true. خب پس یه باور نادرستی هست که میگن اسپانیایی ها سخت کار نمی کنن، اما من فکر نمی کنم این درست باشه یا فکر می کنم این درست نیست. People have a long lunch break but they leave work very late. مردم زمان استراحت برای نهار خیلی طولانی دارن. Long lunch break but they leave work اما کارشون رو very late ترک میکنن. very late هم قید هست، قیدهای زمانی هستن. یک کلمه هم در قسمت لباس women هست که بگیم they always look immaculate. immaculate یعنی تمیز و مرتب. املایش هم به این صورت هست IMMACULATE. They look immaculate or they always look immaculate. همیشه تمیز و مرتب به نظر میرسن. They look به نظر میرسن. Part C. Answer the questions in small groups. سوالاتی که در پایین هست رو به صورت گروهی یا گروه‌های کوچیک جواب بدید. ببینیم چه سوالاتی هست. In your country or city, how do people dress for special occasions? در کشور شما یا شهر شما مردم برای موقعیت‌های خاص چطوری لباس می‌پوشن؟ How do they treat tourists? مردم با توریست ها چطور برخورد میکنن؟ treat رفتار کردن، برخورد کردن هست. درمان هم معنا میده اما اینجا منظور رفتار کردنه. How do people drive? چطوری رانندگی میکنن؟ How do they eat at lunchtime during the week? در طول هفته زمان نهار خوردن چطوری غذا میخورن؟ How do people speak foreign languages? مردم زبان خارجی رو چطوری صحبت میکنن؟ How do people behave during sport games? در طول مسابقات ورزشی مردم چطور رفتار میکنن؟ How do they decorate their houses? خونه‌هاشون رو چطوری دکور میکنن، تزیین میکنن؟ Number 2, think of a time when you went to another country or another city or region in your country for the first time. What did you notice about? به زمانی فکر بکنید که شما به یک کشور دیگه، یک شهر دیگه یا منطقه دیگه در کشور خودتون رفتید برای اولین بار. چه چیزی رو دقت کردید یا متوجه شدید در مورد the people, the food, the driving, the houses و the weather؟ در مورد مردم، غذا، رانندگیشون و خانه ها و آب و هوا. با نگاهی به متن صفحه 84 travel blogs میتونید پاسخ این سوالات رو بدید. از قید استفاده کنید، از صفت استفاده بکنید و به این سوالات حتما پاسخ بدید. با دوستتون میتونید این کار رو انجام بدید و متن رو اگر تونستید بنویسید، با همدیگه هم مقایسه کنید. به عنوان مثال میتونید بگید for example they dress formally or they dress fashionably or they drive carefully or carelessly، یعنی بی دقت، carelessly L-E-S-S میگیره care و میشه careless که صفت میشه و carelessly و بقیه سوالات هم به همین شکل.
و اما part 5 writing. Choose 2 headings from the blogs in 1 or the listening in 4. Write 2 paragraphs either about your country or a country you have visited. 2 تا موضوع رو از بلاگ هایی که در نمبر 1 اومده یعنی صفحه قبل انتخاب بکنید یا اینکه در لیسنینگ 4 بیایید انتخاب بکنید که قسمت بالا هست، مربوط به جما میشه. 2 پاراگراف یا در مورد کشورتون یا کشوری که شما رفتید و ازش دیدن کردید بیایید بنویسید. 2-3 تا موضوع رو انتخاب کنید، میتونید بیشتر هم باشه چه بهتر. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 11 Part B. What do you want to do? میخوای چه کاری انجام بدی؟ What do you want to do? عنوان درس 11B ما What do you want to do هست. Want to do که موضوع گرامرمون میشه verbs plus infinitive. افعال به علاوه مصدر، یعنی فعل که بعدش مصدر داشته باشیم. قبلا اگر یادتون باشه like به علاوه افعال با ing رو کار کردیم، like, love, hate و غیره. در این درس میخوایم افعال به علاوه infinitive یا to و فعل رو کار بکنیم به صورت مصدر با to. در vocab verbs that take the infinitive. vocabمون هم به همین شکل افعالی که infinitive میگیرن، مصدر با to میگیرن رو کار میکنیم. pronunciation, sentence stress و در قسمت حبابی Would you like to get a new job? دوست داری یه شغل جدید پیدا کنی؟ Would you like to get a new job? No, I want to stay where I am. نه، میخوام همین جایی که هستم بمونم. I want to stay. بریم قسمت 1. Reading and speaking. Read about the website 43things.com. How does it work? خب متنی رو داریم در مورد یه وبسایتی هست که اسمش هم 43things.com 43 چیز.com میشه. چطوری کار میکنه؟ قسمت پایین رو میخونیم. 43 things is a website where people write things that they want to do. 43 things به معنای 43 چیز. thing مفرد هست، things جمعش میشه. وبسایتی هست که مردم در اون چیزهایی رو که میخوان انجام بدن رو توش مینویسن. Where people write things یعنی جایی که مردم چیزهایی رو مینویسن that they want to do که میخوان انجام بدن. There are always 43 different ambitions. Ambition یعنی something you really want to do. چیزی که واقعا دلتون میخواد انجام بدید. آرزو یا هدفتون هست. همیشه 43 هدف یا آرزوی متفاوت وجود داره. Some are trivial and some are more serious. Trivial یعنی کم اهمیت، جزئی، در برابرش serious جدی قرار میگیره. بعضی از این اهداف trivial هستن، کم اهمیت و جزئی هستن. And some are more serious و بعضیاشون هم جدی تر هستن. Other people respond and write about their experiences and sometimes give advice. دیگران هم میان respond میکنن. respond یعنی پاسخ دادن به ایمیل و غیره در شبکه‌های مجازی. respond پاسخ دادن. answer نمیگیم اینجا. answer یعنی سوالی پرسیده بشه و شما بیایید الان جواب بدید. respond به نامه پاسخ دادن، به ایمیل پاسخ دادن و در شبکه‌های مجازی ریسپاند کردن یعنی پاسخ دادن. و write about their experiences و می نویسن درباره تجاربشون و sometimes give advice و بعضی وقتها هم توصیه یا نصیحت میکنن. They give advice به این صورت they give advice از تجاربشون به اون فرد اول. خب This is the way it works. این روشی بود که کار میکنه. قسمت بالا پاسخشو دادیم. Read today's 43 things and respond A to E. Match the responses with 5 things people want to do. Do you think their advice is good? خب این قسمت پایین یه مچ کردن داریم و بیایم این قسمت رو هم بخونیم. What do you want to do with your life? میخواید با زندگیتون چه کاری انجام بدید؟ What do you want to do with your life? Want to do
میخواید چه کاری انجام بدید. On 43 things today people want to در وبسایت 43 things today یعنی 43 چیز امروز مردم میخوان که people want to یه فعل داریم اینجا و بعد از to یه فعل دیگه میاریم. They want to climb Mount Kilimanjaro. اونا میخوان از کوه کلیمانجارو برن بالا، صعود کنن. They want to get up earlier. میخوان زودتر بلند شن از رخت خواب. They want to go on a safari. میخوان برن به سفر اکتشافی یا شکار و از این قبیل. They want to get a new job. میخوان یه شغل جدید پیدا کنن. They want to have very long hair. میخوان موهای بلند داشته باشن، خیلی بلند. Have more time for myself. وقت بیشتری برای خودم داشته باشم. Learn to cook. یاد گرفتن آشپزی یا چطور آشپزی رو یاد بگیرم. Learn to dance like Shakira. یاد بگیرن که چطور مثل شکیرا برقصن یا اینکه در بعضی کتاب‌ها اومده learn to perform like Enrique که چطور مثل انریکه اجرا کنن برنامه‌شون رو. Make a short movie. They want to make a short movie. یه فیلم کوتاه درست بکنن. Visit all the continents. They want to visit all the continents. اونا میخوان تمام قاره ها رو ببینن. Want to spend less time on the internet. میخوان که وقت کمتری رو در اینترنت بذارن. Write a novel. یا رمان بنویسن. Read 12 books a month. Run a half marathon. یعنی نصف مسیر ماراتون رو بدوم. See Radiohead live. Radiohead رو به صورت زنده ببینم برنامه‌شون رو. Learn to speak Italian. یاد بگیرم انگلیسی صحبت کنم. Stop biting my nails. جویدن ناخونم رو متوقف کنم. Get married. Want to get married. خوام ازدواج کنم. Go to Iceland. برم به ایسلند. Write a song. یه ترانه بنویسم. Become a goth. میخوام یه goth بشم. goth یک مسئله فرهنگی است. بگم خدمتون goth شدن یعنی اینکه موی خودتو به رنگ مشکی در بیاری، یعنی هر رنگی بلاند هستی یا غیر هستی بیایی رنگش بکنی، لباس سیاه یا تیره بپوشی و آرایش تیره هم داشته باشی. لزوما به معنای اینکه بد باشی هم نیست، یا آدم بد یا دیول بخوای بشی، نه، یه تیپ مشکی و کلا حالت تیره بخوای آرایش و پوششت باشه. Paint my kitchen. آشپزخونه‌ام رو رنگ کنم. Spend less money on clothes. پول کمتری رو لباسا بذارم یا هزینه کنم. Stop eating meat. خوردن گوشت رو متوقف کنم. Stay awake for 24 hours. میخوام که 24 ساعت بیدار بمونم. خب اینها با ضمایر مختلفی صرف میشه و مسلماً باید با ضمایرش باشه که تا خوب بتونیم ترجمه کنیم، ولی کلا کارهایی که میخوان انجام بدن اینها هست. بریم قسمت پایین. Spend less time on Facebook, for example, only 2 hours on weekends. Stop using Second Life if you use it. I uninstalled it. زمان کمتری رو فیسبوک بذار. for example، به عنوان مثال 2 ساعت در تعطیلات آخر هفته. و استفاده از Second Life رو اگر دارید استفاده میکنید متوقف کنید. من انینستالش کردم. I uninstalled it. قسمت پایین Second Life رو توضیح میده که یکی از برنامه‌های 3D ویرچوال هست که مثل دیگر برنامه‌های سوشال نتورکینگ هست که میتونید برای ارتباط با دیگران استفاده بکنید. B. Get a Laura Pausini. Get a Laura Pausini CD. Download the lyrics to a song and translate them. You can use Google Translate for this. Listen carefully to the pronunciation. And then sing along with her. I sang incansabile. خب متن بعضی از کتاب ها متفاوت هست. ممکنه که کریس براون رو آورده باشه و بگه I sang loyal. خب تفاوتی وجود نداره. ما میخوایم بگیم که یک CD آهنگ یه خواننده رو بگیر، حالا لارا پاسینی و یا کریس براون، و download the lyrics همون متن آهنگ ها هستن، متن ترانه هست، اونا رو دانلود بکنید. to a song متن آهنگ ها رو دانلود بکنید و translator هم که مترجم هست. you can use Google Translate. میتونید از Google Translate که برنامه ترجمه در گوگل هست استفاده بکنید for this، برای این کار. Listen carefully to the pronunciation. به دقت به تلفظ گوش بکنید. Listen carefully. این ادورب قیده ly داره در انتها، دقت کنید. Listen carefully. با دقت گوش کنید. And then sing along with her.
و بعد به همراهش بخونید. Sing along with her. همراهش که داره میخونه شما هم بخونید. این هم که یکی از آهنگ ها رو خونده. See, you just need to stop cutting it. شما لازمه که فقط دیگه کوتاهش نکنید یا از کوتاه کردن این دست بردارید. Don't worry about the latest fashions. نگران آخرین مدها نباشید. Go for it. امتحانش کنید. Go for it یعنی try to do it. سعی کنید شما این کار رو انجام بدید. Choose 5 things you really like eating. For example, roast chicken and chocolate cake. And then look at recipes on the internet. Choose the recipes that you'd like to try, preferably ones that aren't too difficult. Make the 5 things again and again until they're perfect. It isn't difficult. You just need to practice. 5 تا چیزی که واقعا دوست داری بخوری رو انتخاب کن. Choose. اول جمله که میاد فعل امر میکنه. Choose یعنی انتخاب کن. You really like eating. گفتیم بعد از like ing داریم. مثال هاش هم roast chicken مرغ کباب شده یا سوخاری هست و chocolate cake کیک شکلاتی. بعد به رسیپی هاش در اینترنت نگاه کن. recipe تلفظ recipe یعنی دستور پخت. recipes جمع هست. در اینترنت به رسیپی هاش نگاه کن. دستور پختاش نگاه کن. Choose the recipes that you'd like to try. رسیپی هایی رو انتخاب بکنید که شما دوست داری اون رو امتحان کنی. You'd like to. اینجا you would هست. like خالی نیست. بنابراین بعدش to آوردیم. رسیپی هایی رو انتخاب کنید که شما دوست دارید آزمایش کنید یا امتحان کنید. Preferably یعنی ترجیحاً. استرس قسمت اول preferably. Prefer preferably. قید هم هست. Ones that aren't too difficult. ترجیحاً ones یعنی اونهایی که منظور رسیپی ها هست. اونهایی که خیلی سخت نیستن. Make the 5 things again and again. این 5 تا چیز رو دوباره و دوباره درست بکنید. Until they are perfect. تا زمانی که اونها کامل و خوب بشن. It isn't difficult. سخت نیست. You just need to practice. فقط لازمه که تمرین کنید. E. Wear black clothes. Be yourself and listen to bands like The Cult and The Mission. خب ممکنه که بعضی از قسمت‌هاش در کتابتون نباشه. لباس‌های مشکی بپوشید. خودتون باشید و به گروه‌هایی مثل The Cult and The Mission گوش بکنید. در قسمت پایین سکند لایف رو توضیح داده و لورا پاسینی رو هم که گفته کی هست که در بعضی کتاب ممکنه که کریس براون باشه. و اما قسمت بالا دوباره عنوان A رو میتونیم از قسمت بالا انتخاب بکنیم. Spend less time on the internet. زمان کمتری رو در اینترنت صرف کنید. و B رو Learn to speak Italian. Learn to speak Italian هست. عنوان اصلی این میتونه باشه. و بحث کریس براون هم ارتباطی اصلا به ایتالیان پیدا نمیکنه. پس learn to speak Italian. متن C هم عنوانش میتونه باشه، هدینگش میتونه have a very long hair. موی بلند داشتن چطور میشه؟ have a very long hair. و learn to cook موضوع D میتونه باشه. یاد بگیرید چطوری آشپزی بکنید. و ای هم become a goth. become a goth که G-O-T-H هست. یه خط مونده به آخر از عناوینی که در قسمت بالا هستن نوشته شده. Part C. Complete the phrases from the text with a verb from the list. خب افعال رو ببینیم در لیست. become, bite, choose, climb, download, go, learn, spend و visit. become به معنای شدن. bite یعنی جویدن، یعنی با دندون گاز گرفتن. choose انتخاب کردن. climb صعود کردن، بالا رفتن. و بیش هم تلفظ نمیشه، تلفظش رو هم آورده. climb. download کردن. go رفتن. learn یاد گرفتن. spend صرف کردن. و visit دیدن هست یا ملاقات کردن. اسمش هم قسمت اول هست visit. Number 1. climb a mountain.
یعنی بالا رفتن از کوه. Number 2 go on a safari رفتن به سفر اکتشافی. Learn to cook یاد گرفتن آشپزی. Number 4 spend less time on the internet زمان کمتری رو در اینترنت گذاشتن یا صرف کردن. Download the lyrics در این متن بوده. دانلود کردن متن آهنگ. Choose 5 things you really like eating 5 تا چیزی که واقعا دوست دارید بخورید رو انتخاب کنید. Choose انتخاب کنید. Become a goth شدن. و all the continents visit all the continents تمام قاره ها رو دیدن کردن. و bite my nails که گاز گرفتن یا جویدن ناخن هام هست. Cover the verbs and try to remember them. خب این کار رو میتونید خودتون انجام بدید حتما. Part 2 Grammar Verbs plus Infinitive. Look at the highlighted verbs in the text. What's the form of the next verb? Which one is different? خب در متن کار کردیم دیدیم بعضی از افعال که هایلایت شدن بعد از اونها to داریم و بعضی از اونها پشت سرشون فعلی که اومده ing داره. بسیاری از این افعال مثل need to stop و would like to try و یا want to بعدشون to داریم ما که فعل بعدی رو ما میگیم infinitive. مصدر هست. مصدر با to. Which one is different? Like is different because it is followed by ing. قبلا هم گفتیم فعل like و امثال like مثل like, love, hate و از این قبیل که ing میگیرن بعد از اون یعنی افعال بعد از اون. برای درک بیشتر این موضوع page 144 Grammar Bank 11b Learn more about verbs plus infinitive and practice them. اونجا توضیح بیشتری میدیم. به ویدیو کلیپ گرامر مراجعه میکنید. انجام که دادید برمیگردید ادامه درس در صفحه 87 Pronunciation. Sentence stress 532 Listen and repeat the dialogue. Copy the rhythm. How do you pronounce to? خب میتونید به فایل 532 گوش بکنید و دیالوگی که در پایین هست رو تکرار بکنید. ریتمی هم که گفته میشه بالا پایین رفتن صداها رو حتما کاپی بکنید. عین خودش بگید. عین متن اصلی. ببینید توها چطوری تلفظ میشه. توها اینجا صداش پایین میاد. مثل توی کامل نیست. اوی کشیده نیست. Would you like to go to Iceland? To go to Iceland? No, I wouldn't. Why not? Because I don't like the cold. من از سرما خوشم نمیاد. خب به فایل صوتی میتونید گوش بکنید و صدای to رو بشنوید که چطور تلفظ میشه. 533 Listen to another dialogue. Complete the missing stressed words. در قسمت پایین یه دیالوگی هست که چند کلمه در اونها حذف شده یا افتاده. باید اینها رو پر بکنید. کلماتی که اینجا قرار میگیرن کلماتی هستن که استرس میگیرن. خب میتونید به فایل صوتی گوش کنید و این قسمت رو با هم پر میکنیم. A. Would you like to get a new job? Would you like to get a new job? دوست داری یه شغل جدید پیدا کنی؟ Yes, I'd love to. بله، دوست دارم. Why? Because I hate my job. It's really boring. بله، دوست دارم. عاشق این کار هستم. چرا؟ به خاطر اینکه من از شغلم متنفرم. I hate my job. It's really boring. واقعا کسل کننده هست. کسالت آوره. Really مودیفایر هست قبل از صفت اومده. boring رو داره بیشتر میکنه. اینهایی که جا افتاده بودن missing words بودن استرس میگیرن. در تلفظشون هم دقت بفرمایید. Practice the dialogue with a partner. میتونید هر دو تا دیالوگی که در بالا و پایین اومده رو با دوستتون تمرین کنید. Part D. In pairs choose 10 ambitions from what do you want to do with your life. 10 تا ambition یا همون هدف و یا آرزویی که گفتیم رو از اون لیست صفحه قبل انتخاب بکنید. Ask your partner questions using would you like to. از دوستاتون به این صورت سوال بپرسید. Would you like to? Would you like to و بعدش هم فعل ها رو میگیم. مثلا Would you like to climb Mount Kilimanjaro? Would you like میخوایم بپرسیم آیا دوست داره که این کار رو بکنه؟ دوست داشتن کلی رو نمیپرسیم. وقتی میپرسیم Would you like یعنی که دوست داری بریم
هستی که بیایی بریم این کار رو انجام بدیم. مثلا ما فردا میخوایم بریم. We are going to climb Mount Kilimanjaro tomorrow for example or next week. Would you like to climb Mount Kilimanjaro? دوست داری؟ پس دوست داشتن به صورت جنرال نیست. اگر میخواستیم بپرسیم کوه رفتن و یا بالا کلایم کردن رو دوست داری میگفتیم do you like climbing. اما اینجا میگیم would you like to. would you like بعدش باید حتما infinitive بریم، یعنی to climb. would you like to eat. would you like to go. و پاسخ اگر کوتاه میدید میگید yes I would. no I wouldn't. yes I would. no I wouldn't. میتونید ادامه بدید بگید که no I wouldn't but I would like to go to Mount Everest. نه دوست ندارم اما دوست دارم به کوه اورست برم. I would like to go to Mount Everest. در زمان تلفظ هم would you like صدای د و ی به هم میچسبه و صدای ج رو میگیره. would you like. به این صورت اگر خواستید نیتیو سپیکر صحبت بکنید میتونید د و ی رو بچسبونید و بگید would you like to. Part 4 speaking. work in pairs. take turns. خب به صورت جفتی کار بکنید. take turns. turn رو گفتیم نوبت، یعنی نوبتی این کار رو بکنید. A و B. tell your partner about the things below. در مورد چیزهایی که در قسمت پایین میاد به دوستتون بگید. B. respond to what A says. ask questions. چیزهایی که A میگه رو پاسخ بده بهشون. سوالاتی بپرسید. A ask what about you. و A هم بپرسه شما چطور. مثلا I really want to go to Australia. Oh yeah? Why Australia? من واقعا دلم میخواد که به استرالیا برم. آره؟ چرا استرالیا؟ خب میتونید به این شکل بپرسید. خب متنش رو هم میخونم خدمتون. A country you want to go to. کشوری که شما میخواهید برید. Something you would like to learn to do. چیزی که شما دوست دارید یاد بگیرید. انجام دادنش رو دوست دارید یاد بگیرید. Something you need to do tomorrow. چیزی که لازم دارید فردا انجام بدید. A vacation you are planning to take soon. تعطیلاتی که برنامه‌شو دارید که به زودی انجام بدید یا برید. A famous person you hope to meet one day. یه شخص معروف که امیدوارید یه روزی ببینیدش. A movie you want to see soon. یه فیلمی که میخواهید به زودی ببینید. A dangerous sport you would like to try. یه ورزش خطرناک که شما دوست دارید اون رو امتحان کنید. Something you need to buy soon. یه چیزی که شما لازمه که اون رو به زودی بخرید یا احتیاج دارید که به زودی بخرید. A singer or group you hope to see one day. یک خواننده یا گروه موسیقی که امیدوارید به زودی یه روزی اونها رو ببینید. خب میتونید با I would like بگید. I would like to see for example my favorite singer یا I would like to buy a bicycle because I like bike riding. به این صورت جمله هاتون رو بگید. ساختارهای مختلف میتونید استفاده بکنید. و اما part 5 writing. Create a class page for 43 things. Write 3 things you really want to do. Your teacher will write some of them on the board. خب این کار رو میتونید خودتون انجام بدید. کارهایی که دوست دارید رو انجام بدید رو مثل لیست صفحه قبل در وبسایت 43 things اومده رو خودتون میتونید بنویسید. به عنوان مثال که climb Mount Kilimanjaro هست، get up earlier. برنامه هایی که resolution هست براتون، میخواید سال نو انجام بدید، تغییراتی که در زندگیتون میخواید به وجود بیارید، اینا رو میتونید لیست بکنید. Part B. Read other students' ambitions and choose one that you know something about. خب ambition های دوستتون رو بیایید بخونید، یکی از دوستاتون رو و یکی رو که شما بیشتر میشناسید رو انتخاب کنید از اون کارهای در لیستش اومده. Write a response like the ones in 43 things. یه پاسخ هم بیایید بنویسید. به عنوان مثال وقتی که میگه که I want to learn به عنوان مثال Italian، براش بنویسید که چه کار بکنه. بنویسید که بره یه فیلم ایتالیایی بگیره و زیر نویسدار باشه. For example with subtitle you watch it 2 or 3 times with the subtitle on. subtitleش هم باشه. To give advice or talk about your experiences. چطور advice میدید و در مورد تجارب خودتون هم بهشون میگید که چه کارهایی انجام بده. در انتها هم که part 6 song Don't tell me that it's over
به هم نگو که تموم شد، که توسط ایمی مکدانالد در سال 2010 اجرا شده. متنش رو به صورت فرمت PDF در همین پوشه قرار میدیم خدمتون. موفق باشید. به نام خدا. Unit 11 Part C Men, Women and the Internet. مردان، زنان و اینترنت. Men یه کاما میذاریم، یه فاصله. Women یه کاما، یه فاصله و and the internet. اینترنت رو هم که قبلا گفتیم با حرف آی بزرگ شروع میکنیم. در گرامر 11C ما articles رو کار میکنیم. قبلا آشنا شدید باش. a or an و حرف تعریف the. vocab the internet لغت‌های مربوط به اینترنت رو داریم و pronunciation word stress. در قسمت حبابی do men and women use the internet in the same way. آیا مردان و زنان از اینترنت به یک شکل یا یکسان استفاده می کنند؟ پاسخ No they don't. نه اینطور نیست. They are very different. اونا خیلی متفاوت هستن. Part 1 Vocabulary and Pronunciation. لغات و تلفظ. The Internet. موضوع اینترنت رو میخوایم کار کنیم. Do you ever visit any of the websites on this page or websites like them? How much time do you spend a day on the internet? Do you use it mainly for your work or studies or for pleasure? آیا شما هرگز از این وبسایت هایی که در این صفحه هست یا وبسایت هایی مثل اینها دیدن می کنید؟ روزانه چقدر وقت برای اینترنت صرف میکنید؟ آیا شما عمدتاً از اینترنت برای کارتون، مطالعه و یا برای تفریح استفاده میکنید؟ خب سوالات رو میتونید پاسخ بدید خودتون. Do you ever visit, for example, Google or Twitter or Flickr or Amazon, for example, which is an online shopping website? How much time do you spend a day on the internet? 1 hour, 2 hours? For example, I spend 2 hours a day on the internet. Do you use it mainly for your work or studies or for pleasure? I use the internet for my work or, for example, for my studies. Or I sometimes use the internet for pleasure. Part B, look at some words and phrases related to the internet. Match them with their definitions. چند کلمه و چند عبارت در ارتباط با اینترنت رو در لیست پایین می‌بینیم. باید اونها رو با معانیشون definitions. define وربش هست و definition اسم هست. جمع بسته شده چون definition ها اینجا هستن. their definition. میایم اینها رو مچ می‌کنیم. جهت اطلاعاتون هم از سمت چپ تصاویری که در بالا گوگل هست و بعد توییتر و آیتیون و غیره به ترتیب عکس ها رو هم میگیم که مربوط به چه سایت هایی هستن و کاربردشون چی هست. قسمت بالا گوگل رو سمت چپ ببینید. گوگل رو که میدونید یه سرچ انجین هست یا موتور جستجو. شما میتونید در اون اسمی یا عبارتی و یا حتی جمله‌ای رو از هر موضوعی میتونید تایپ بکنید و گوگل براتون میگرده و اطلاعات اصلی و یا اطلاعات مشابه رو براتون پیدا میکنه و به شما نشون میده. حالا از هر مقوله میتونه باشه، عکس، ویدیو و یا غیره. توییتر هم که میدونید توییتر و فیسبوک از جمله سوشال نتورکینگ سایت هایی هستن که مردم استفاده میکنن برای برقراری ارتباط با هم دیگه. و آیتیون که گزینه بعدی هست در تصویر هم میبینید این قسمت وبسایتی هست برای دانلود کردن میوزیک و ویدیو. بعد از اون amazon.com رو میبینید که قسمت پایین هست. امازون وبسایتی هست که به صورت آنلاین شما میتونید اونجا خرید کنید. و بعد از اون قسمت پایین CBS News هست. CBS News News Stories and Videos اونجا هست. اخبار و اخباری که و خبرهای ویدیویی اونجا هست، میتونید ببینید یا اینکه دانلود بکنید. در سمت راست on the right بعد از CBS News شما مپ رو میبینید که گوگل مپ عنوانش هست. گوگل مپ
مپ و دیرکشن ها رو بهتون نشون میده، نقشه ها رو بهتون نشون میده، مسیرها رو میتونه بهتون کمک بکنه پیدا بکنید. خود گوگل هم به عنوان فعل میتونه بگیم که چند سالی هست که رایج شده، میتونید بگیم یه چیزی رو گوگل کن. یعنی for example you don't know the word or you don't know the definition of something, you go and google it. میرید داخل گوگل و گوگل میکنید این رو، یعنی سرچ گوگلی میکنید. بعد از گوگل مپ شما اسکایپ رو میبینید. اسکایپ is used for voice and video calls over the internet. برای تماس‌های صوتی و تصویری در روی اینترنت استفاده میشه. و بارکلیز که تصویر بعدی هست سمت راست یک بانک اینترنتی هست. فیسبوک رو هم که با توییتر توضیح دادیم. سلیم سیکرتس تصویر بعدی هست بالای فیسبوک. وبسایتی هست for healthy eating برای تغذیه سالم هست. World Warcraft تصویر بالای سلیم سیکرت هستش که آنلاین مالتی پلیئر گیم هست که بازی های رایانه‌ای آنلاین هستن که چند نفره میشه بازی کرد اونها رو. و تصویر آخر در انتها سمت راست بالا فلیکر هست. فلیکر هم یک سایتی هستش که میتونید تصویر و ویدیو رو اونجا به اشتراک بذارید. خب میریم قسمت تمرین رو، قسمت B رو با هم حل بکنیم. اول لغات رو میخونیم. attachment که ضمیمه یا پیوست هست. download کردن. google که میدونید توضیح دادیم. log in وارد شدن به اینترنت، وارد شدن به ویندوز یا برنامه‌های کامپیوتر. و آنلاین یعنی برخط در فارسیش هست، یعنی که از طریق اینترنت یا از طریق خطوط اینترنتی بخواید استفاده بکنید، حالا وای فای یا فرقی نداره. search for جستجو. اسکایپ که میدونید یه برنامه هست. social network استرس سو و نت social network شبکه اجتماعی. upload کردن، بارگذاری کردن که عکس دانلود هست. و وای فای که میدونید سیستم وای فای هست، روش برقراری ارتباط بی سیم هست. و اما definitions. Number 1 adjective or adverb on the internet. وقتی که در اینترنت باشی یعنی آنلاین هستی. هم ادجکتیو میتونه باشه هم ادورب میتونه باشه. میتونید مثالی هم براش بزنید که به عنوان صفت و به عنوان قید کاری رو انجام دادن اینترنتی آنلاین میشه و یه چیزی آنلاین باشه صفتش میشه. Noun something you send with an email, for example a document or a photo. اگر چیزی رو از طریق ایمیل بفرستید something STH abbreviation برای something هست. خب چیزی رو از طریق ایمیل بفرستید به عنوان مثال یه سند یا یه عکسی رو، این attachment میشه. attachment استرسش هم روی attachment ضمیمه کردن یا پیوست هست. Number 3 verb to move something from your computer to an internet site, for example photos. فعل هست این definitionی که داریم میگیم. جابجا کردن یا انتقال چیزی something from your computer از کامپیوترتون به اینترنت سایت. For example photos یعنی عکسی رو اگر بخواید به اینترنت انتقال بدید چه کاری انجام دادید؟ upload کردید. Number 3 هست upload. To upload a picture for example. To upload a photo or video. Number 4 verb هست دوباره. To move something from an internet site to your computer. For example, music or movies. انتقال چیزی از اینترنت یا سایت اینترنتی به کامپیوترتون که download هست. We download music or we download movies. Number 5, verb هست. To type words into the search engine. Google, for example, to find information about somebody or something. فعل تایپ کردن کلمات در سرچ انجین گوگل برای پیدا کردن اطلاعاتی درباره شخصی یا چیزی. Somebody. SB means somebody or something. شورتنش کردیم، کوتاهش کردیم که بتونیم استفاده بکنیم. گفتیم گوگل میتونه به عنوان فعل هم باشه. Google something. می‌نویسیم اینجا Google. استرسش هم روی گو هست. Number 6. Verb to make a telephone call over the internet. برقراری تماس تلفنی از طریق اینترنت. ورب هم هست. Skype. I Skyped. یعنی من از طریق اسکایپ تماس گرفتم.
Number 7, verb هست to type your username, usually your name or email address and a password to begin using a computer or a website. تایپ یوزرنیمتون یعنی اسم کاربریتون که معمولاً اسم خودتون هست یا آدرس ایمیلتون هست و پسوردی برای شروع یک برنامه کامپیوتری یا کامپیوتر و یا ورود به یک وبسایتی که بهش میگیم log in. Log in. I logged in. Number 8, noun, a way of connecting a computer to the internet without wires. یک طریقه ارتباط کامپیوتر به اینترنت بدون ارتباط با سیم. A way of connecting a computer to the internet without wires. بدون سیم. Wires جمع هست. Wi-Fi. این روش هست. Number 9, noun, a website that people use to communicate. For example, Facebook, Twitter, etc. وبسایتی که مردم برای ارتباط از اون استفاده میکنن. به عنوان مثال فیسبوک، توییتر و غیره. Social network. Verb, to try to find somebody or something, for example, on the internet. گشتن به دنبال کسی یا چیزی به عنوان مثال در اینترنت. Search for. I searched for the word shopping or Amazon. خب dictionary abbreviations something, somebody که گفتیم STH رو از این به بعد بتونید در متن‌های غیر رسمیتون بنویسید. برای something میخواید طولانی نشه و somebody میخواید بنویسید SB مینویسید. C535 listen and check. Repeat the words. Underline the stressed syllable and the multi-syllable words. خب گوش میکنید و چک میکنید و کلمات رو تکرار میکنید. سیلابه هایی که استرس گرفتن رو آندرلاین میکنید، مخصوصا در کلمه‌هایی که چند سیلابی هستن. multi syllable words چند هجایی هستن. Part 2, speaking and listening. With a partner, look at some things that people do on the internet. For each one, say if you do it often, sometimes, hardly ever, or never. یه لیستی از فعالیت‌ها در پایین میاد که مردم در اینترنت انجام میدن. شما بگید که آیا این کارا رو شما اغلب انجام میدید، بعضی وقتا انجام میدید، به ندرت انجام میدید یا never انجام میدید، هرگز انجام میدید. قیدهای تکرار که حتما یادتون هست. از always شروع میشد، بعد often بود که اغلب هست. Sometimes بعضی وقتها hardly ever به ندرت یعنی یه چیزی بین بعضی وقتها و هرگز هست. or never. ببینید چطور این کارها رو انجام میدید. به عنوان مثال هم گفته I often send emails for work. What about you? من برای کار اغلب ایمیل میفرستم. شما چطور؟ Send personal emails. ارسال ایمیل های شخصی. Send emails for work. ایمیل برای کار. فرستادن ایمیل برای کار. Read the news. خوندن اخبار. Buy things on shopping websites. خرید اشیا در شاپینگ وبسایتس. در فروشگاه هایی که وبسایتی هستند. Buy things on eBay or a similar site. خرید چیزها در eBay که وبسایتی هست یا وبسایت های شبیه به همون. Get sports information. دریافت اطلاعات ورزشی. Visit websites about health and medicine. سر زدن به وبسایت ها درباره سلامتی و پزشکی یا بهداشت. Use social networks. استفاده از شبکه‌های اجتماعی. Play games. بازی. Download music. دانلود کردن موسیقی. Visit forums about diet or caring for children. forums همایش هست، گرد همایی ها هست. در مورد رژیم یا نگهداری از کودکان به گرد همایی ها و غیره در اینترنت سر بزنید. Use online banking. از سیستم بانکداری آنلاین استفاده کردن. Use online maps for directions. استفاده از نقشه و مسیرها به صورت آنلاین. Book tickets and hotels online. رزرو کردن بلیط و هتل به صورت آنلاین. خب هر کدوم از اینها رو
به هر شکلی که انجام میدید میتونید مثال بزنید و بگید. به عنوان مثال میگید I hardly ever send emails for work. من به ندرت ایمیل برای کارم میفرستم یا ایمیل های کاری میفرستم. Read the news. I often read the news. من اغلب اخبار رو میخونم. What about you? شما چطور؟ و دوستتون میتونه بگه که I never read the news online. من هیچ وقت خبرها رو آنلاین نمیخونم. Buy things on shopping websites, for example. You can say, I never buy things on shopping websites. I don't trust them. من بهشون اعتماد ندارم. و یا I buy things on shopping websites. میتونید بگید I always buy things on shopping websites because it's a convenient way. من همیشه از طریق وبسایت ها خرید میکنم وسایلم رو به خاطر اینکه یک راه راحت هست. و یا عکسش میگید No, I don't buy anything on shopping websites because I don't trust them. من هیچ وقت از طریق وبسایت های شاپینگ خرید نمی کنم یا فروشگاه های اینترنتی خرید نمی کنم به خاطر اینکه بهشون اعتماد ندارم. میتونید از قیدهای تکرار دیگه هم استفاده بکنید و توضیح هم بدید. و اما قسمت B متنش رو میخونیم. Now go through the list again and write M if you think men do them more than women, W if you think women do them more than men, and ND if you think there is no difference. دوباره به لیست نگاه بکنید ببینید اگر این کارها رو به ترتیب هر کدوم از کارها رو مردان بیشتر از زنها انجام میدن M بذارید برای من. اگر زنان بیشتر انجام میدن W بذارید. و اگر تفاوتی وجود نداره no difference هست میتونید ND بذارید. خب یه دور به لیست نگاه کنید نظر خودتون رو بگید بخونید. Send personal emails for example I think women send personal emails more than men و W میذارید. و emails for work for example I think or in my opinion men send emails for work more than women. خب براش M میذارید و یا اینکه فرقی نداره. There is no difference between women and men. و read the news I think men read the news more than women do. بیشتر از زنها مردها هستن که اخبار رو میخونن آنلاین. و به همین شکل تا انتها این کار رو انجام بدید. در قسمت 536 listen to an interview with a marketing expert about how men and women use the internet. Check your answers. دوباره باز به همین لیست باید برگردیم. نظر خودتون رو که گفتید حالا میخوایم ببینیم که یک مارکتینگ اکسپرت یعنی کارشناس متخصص بازار هست در مورد اینکه مردان و زنان چطور از اینترنت استفاده میکنن اون هم نظر خودش رو گفته. شما ببینید که نظرتون چقدر با ایشون متفاوت بوده. هر مقداری که صحبت میکنه ایشون میتونید پاز بکنید فایل صوتیتون رو و در کتابتون علامت بزنید. Do you think the situation is the same in your country؟ بعد از اینکه این کار انجام شد ببینید که آیا وضعیتی که وجود داره پاسخهایی که داریم در کشور ما هم به همین شکل هست یا خیر. میریم قسمت 3 grammar. 3 grammar articles. Complete the email with a, an, the or no article. ایمیلی که در پایین اومده رو باید با حرف تعریف‌های a, an و یا the پر بکنیم و یا اینکه یه خط بذاریم به معنای no article هست. تاریخ رو مشخص کرده Friday July 8th و ساعت 4:16 PM بعد از ظهر ساعت 4:16 8 جولای روز جمعه هست. Hi Carola. سلام کارولا. در درس گذشته خوندیم اگر یک نامه رسمی یا ایمیل رسمی باشه دیگه با های شروع نمیکنه. Hi Carola یه کاما میذاره و بعدش شروع میکنه به ادامه دادن. Thanks for your email. از ایمیلتون ممنونم. I would really like to write to you and practice my English. واقعا دلم میخواد که برای شما نامه بنویسم و انگلیسیمو تمرین بکنم. I'm a student at Buenos Aires University. من یک دانشجو در دانشگاه بوئنوس آیرس هستم. I'm a student. گفتیم شغلی رو میخوایم بگیم یا اشتغالی مشغله کاری که دارید رو میخواید بنویسید که به چه چیزی مشغول هستید باید با ا بگید. اگر حرف بعدیتون حرف بی صدا باشه اگر با صدا باشه با ان میگید. I'm a student. I'm a doctor. I'm an engineer. It's number 2.
It's the biggest university in Argentina. بزرگترین دانشگاه در آرژانتینه. The چرا؟ چون the biggest گفتیم سوپرلاتیو هست. بزرگترین دانشگاه در آرژانتین باید حرف تعریف the رو هم براش بیاریم. Number 3 I'm studying medicine. دیگه حرف تعریف لازم نداره. من دارم پزشکی میخونم. I live in Buenos Aires with my grandmother, my mother's mother, because my family lives in a small town far away, but I go home on the weekend. خب از اول میگیم I live in Buenos Aires. من در بوئنوس آیرس زندگی میکنم. With my grandmother. با مادر بزرگم. بعدش دیگه حرف تعریف نمیخوایم. My mother's mother. مادرم. Because my family. به خاطر اینکه خانواده من. Lives. My family یادتون باشه سوم شخص مفرد. My family lives in a small town. In a small town. در یک شهر کوچیک یا شهرک کوچیک far away خیلی دور زندگی میکنن. But I go home. اما من خونه میرم. I go home یادتون باشه I go home نمیگیم I go to home. On the weekend تعطیلات آخر هفته یا آخر هفته میشه the weekend. the میگیره. I go home on the weekend. I love listening to. من عاشق گوش کردن به classical music هستم. I love listening to classical music. حرف تعریف نمیخواد. And last week I went to an amazing concert. و هفته گذشته last week جایی که last داریم next داریم دیگه نمیتونیم the بیاریم. نمیگیم the last week the next week. این یادتون باشه. حالا میتونه week باشه month باشه year باشه فرقی نداره. جایی که last و next و از این قبیل داریم دیگه نمیتونیم the بیاریم. I went to an amazing concert. به یک کنسرت خیلی خوب رفتم. شگفت انگیز رفتم. To an amazing. To a هم نمیگیم. چرا؟ چون amazing با a شروع شده. At the opera house here. در opera house اینجا رفتم. The opera house. مشخص opera house با او بزرگ هم نوشته. At the opera house. مکان خاص و مشخصی هست. خب بریم قسمت پایین. B و پارت B 144 grammar bank 11C. مراجعه میفرمایید. ویدیو کلیپش آماده هست. در مورد حروف تعریف اونجا بیشتر صحبت میکنیم. و پارت C work in pairs. یک کار گروهی رو میخوایم انجام بدیم یا با دوستتون انجام بدید. میخوایم speaking داشته باشیم. A choose a circle. نفر اول یکی از این دایره ها رو انتخاب بکن. Think of 3 things, 3 places, etc. and tell B. 3 تا چیز، 3 تا مکان یا غیره رو انتخاب کنید. موضوعات مختلفی هست. B respond and ask for more information. B جواب نفر الف رو میدید و درخواست اطلاعات بیشتری میکنید. Then change roles. و بعد هم رولزتون رو عوض میکنید. مثال گفته I love fish, strawberries and chocolate cake. I don't like tomatoes. من عاشق ماهی، توت فرنگی و کیک شکلاتی هستم. از گوجه هم خوشم نمیاد. و نفر بی میپرسه tomatoes why not؟ گوجه چرا نه؟ خب لیست متنوع هست. غذاها هست، روزها هست و انواع موضوعات هست که بهشون میپردازیم. مراقب استفاده از حرف تعریف ها هم باشید. اینجا ما I love the fish, the strawberries و غیره نگفتیم. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی به صورت کلی صحبت میکنیم نیازی نیستش که بخوایم حرف تعریف د رو بیاریم و میگیم fish, strawberries. وقتی میگیم the fish یعنی ماهی مشخص. هر دومون هم میدونیم کدوم ماهی رو داریم در موردش صحبت میکنیم. بریم لیست رو ببینیم. 3 kinds of food you love and one you don't like. مثل موضوع بالا. 3 نوع غذایی که شما عاشقش هستی و یکی که دوستش نداری. 3 things you sometimes do on Saturday evening. 3 تا چیزی که معمولا در شب شنبه انجام میدید. یعنی روزهای آخر هفته رو شما در نظر بگیرید. 3 things you always have in your bag or pocket. 3 تا چیزی که همیشه شما توی کیفتون یا جیبتون دارید.
Three things you do first thing in the morning. 3 تا چیزی که اول صبح انجام میدید. Three things you did last night. 3 تا چیزی که شب گذشته انجام دادید. Three things women usually like doing but men don't. 3 چیزی که زنها معمولاً دوست دارن انجام بدن اما آقایون دوست ندارن. و 3 jobs you would like to do and one you wouldn't. 3 تا شغلی که دوست دارید انجام بدید و یه شغلی هم که اصلا دوست ندارید. 3 things men usually like doing but women don't. 3 چیزی که مردان دوست دارن معمولا انجام بدن ولی خانوما دوست ندارن اون کار رو انجام بدن. خب اینا موضوعات خوبی هست برای صحبت کردن در مورد شغل‌هایی که دوست دارید. حالا بسته به اینکه آقا هستید خانم هستید شغل‌هایی که دوست دارید رو میگید. For example, you say I would like to be a doctor. For example, I would like to be an engineer. I would like to be a pilot, a teacher or whatever. But I wouldn't like to be a حالا شغلی که دوست ندارید رو میگید. و بی میپرسه که for example why not. چرا اون شغلی که دوست ندارید رو بگید چرا و توضیح بدید. خب بخش C از یونت 11 با موضوع articles و اینترنت به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. یونت 11 Grammar Bank. 11A Adverbs Manner and Modifiers. Grammar Bank یونت 11 رو با قیود یا قیدها شروع میکنیم. قیدهای حالت و معرف. Manner حالت و modifier ها معرف یا توصیفی هستند. Adverbs of manner قیدهای حالت. قیدهای حالت چه قیدهایی هستن؟ قیدهایی هستن که به ما نشون میدن که چطور یک کاری توسط انسان یا چیزی انجام میشه. نحوه چگونگی رو اون حالت میگیم. mannerش میگیم. They drive dangerously. They drive اونها رانندگی میکنند. به چه شکلی رانندگی میکنند؟ Dangerously. Dangerous خودش صفته. Dangerous driver راننده خطرناک. حالا این راننده خطرناک چطور رانندگی میکنه؟ Dangerously به شکلی خطرناک. به شکلی خطرناک. هر وقت قید رو فراموش کردید این الوای فراموش کردید شکلی رو یادتون بیاد. هر دو تا الوای داره در انتهاشون. به چه شکلی؟ به شکلی خطرناک. They drive dangerously. اونها به صورت خطرناکی یا شکل خطرناکی رانندگی میکنن. این حالت رانندگیش منرش هست. He dresses fashionably. He dresses اون لباس میپوشه. Fashionably به صورت مد لباس میپوشه. سبک روز لباس میپوشه. She eats very quickly. She eats very quickly. اون غذا میخوره. چطوری غذا میخوره؟ Quickly. Quick یعنی چی؟ یعنی سریع. Quick خودش صفته. الوای میگیره میشه قید. یعنی حالت فعل رو نشون میده. کلن قید حالت انجام شدن فعل هست. فعل رو توصیف میکنه. چه حالتی؟ Quickly. حالا very quickly هم داریم. Very quickly خیلی به سرعت غذا میخوره. این very modify میکنه. یعنی میاد قید رو دوباره تعریف میکنه. به چه صورتی؟ دیگه خیلی سریع. I work hard. من سخت کار میکنم. I work hard. من کار میکنم میشه I work. چطور کار میکنم؟ I work hard. من سخت کار میکنم. به سختی کار میکنم. یعنی با شدت و تلاش و توان زیاد کار میکنم. hard چرا الوای نداره؟ میگیم hard از قیدهایی هست که استثناء. مثل خوب و سریع. good و fast. مثال بعدی We speak English well. We speak English. ما انگلیسی صحبت میکنیم. چطور انگلیسی صحبت میکنیم؟ Well. به خوبی. خوب صحبت میکنیم انگلیسی رو. نحوه صحبت کردن ما، حالت صحبت کردن ما خوبه. Well هست. Well هم الوای نداره. Hard, fast و well قیدهایی هستن که استثناء هستن. خب بریم قسمت پایین رولش. We use adverbs of manner to say how people do things. از قیود حالت manner زمانی استفاده میکنیم که بگیم که مردم کارها رو چه شکلی انجام میدن. به چه شکلی انجام میدن. How. Adverbs usually go after the verb.
قیدها معمولاً بعد از فعل قرار میگیرن. I speak English very well. نمیگیم I speak very well English. در فارسی ممکنه به این صورت بگیم من خیلی خوب انگلیسی صحبت میکنم. اما در انگلیسی میگیم من صحبت میکنم انگلیسی خیلی خوب. Very well همون بعد از فعل میاد. I drive dangerously. I drive carefully. پس قید در انگلیسی عموماً بعد از فعل میاد. خب بریم به جدول نگاه کنیم. Adjective, adverb, spelling. قانون اسپلینگ رو میخوایم ببینیم. چطوری اصلا قید رو ساختیم؟ Slow adjective. A slow driver. یه راننده کند. Slowly. He drives slowly. قید شده. اون به آرومی رانندگی میکنه. به کندی رانندگی میکنه. Quick. سریع. Quickly. به سرعت. Bad. به معنای بد و badly. به حالت بدی. He spoke badly. به حالت بدی صحبت کرد. He drives badly. بد رانندگی میکنه. Careful. Carefully. با دقت. Careful. به شکلی با دقت. Carefully. با دقت رانندگی میکنه. He drives carefully. پس اون یه راننده با دقته. Yes. He is a careful driver. تمام قیدهایی که دیدیم در اینجا با اضافه کردن ly به صفتشون شدن قید. قانون اسپلینگش هم که گذاشته plus ly. happy میخوام بگیم با خوشحالی، میگیم happily. easy آسون، easily به آسونی. happy و easy هر دوتا به یه شکل هستن. در انتها یه کانسوننت دارن و بعدش یه y دارن که به y ختم میشن. کانسوننت plus y میشه ily. happily. yش برداشته شده ily گرفته. possible. possible صفت هست به معنای ممکن. possible threat. تهدید احتمالی. possible به معنای احتمالی یا ممکن هم میشه. و اما possibly که از possible ساخته شده به معنای احتمالاً. I will possibly come to your house. احتمالاً به خانه شما خواهم آمد. possibly. possible که ly داشت در انتها میشه ly. ly تبدیل میشه به ly. و اما good, fast, hard صفت هایی هستن که قیدشون به صورت irregular هست. good قیدش میشه well. I'm a good driver. I drive well. I'm a fast driver. I drive fast. fastly نداریم. goodly نداریم. fastly زیاد تکرار میشه بین بچه ها. پس بدونید که هیچ وقت ما نمیگیم I drive fastly. I drive fast. hard هم همینطور. hardly نمیگیم. hardly یعنی به ندرت. به سختی. خیلی کم پیش بیاد که کاری رو انجام بدید میگید hardly. اینجا hard به معنای به سختی هست. به شدت کار هست. مثلا I work very hard. پس good, fast, hard صفت هایی هستن که قیدشون میشه well, fast, hard, irregular هستن. Remember the difference between adjectives and adverbs. تفاوت بین قید و صفت رو همیشه به خاطر داشته باشید. I'm a careful driver. Careful is an adjective. من راننده با دقتی هستم. Careful یک صفته. It describes the noun driver. Careful اسم driver رو توصیف میکنه. چه نوع راننده‌ای هستم؟ Careful driver. I drive carefully. Carefully is an adverb. Carefully اینجا قید هست. Carefully قیده. It describes the verb drive. چی رو توصیف میکنه؟ نحوه drive من رو. I drive carefully. با دقت رانندگی میکنم. پس قید برای فعل، صفت برای اسم. Adjective describes the noun and adverb describes the verb. Modifying adverbs very, really, etc. قیدهای معرف یا توصیف کننده. It isn't very expensive.
خیلی گران نیست. very رو بردارید. it isn't expensive. گران نیست. very رو اضافه کنید. خیلی گران نیست. چی رو داره توصیف میکنه؟ expensive رو، صفت expensive رو داره توصیف میکنه. میگه خیلی گران نیست. مثبتش کنید. it is very expensive. خیلی گرونه. she drives incredibly fast. incredibly رو که مودیفایر هست بردارید. she drives fast. اون خیلی سریع رانندگی میکنه. incredibly رو که مودیفایر هست اضافه کنید. به صورت باور نکردنی سریع رانندگی میکنه. fast رو داره توصیف میکنه. یعنی فستش فست عادی نیست. باور نکردنی هم هست. شدتش رو داره بیشتر میکنه. they speak slowly. اونا به آرومی صحبت میکنن و really slowly. واقعا آروم صحبت میکنن. we use modifying adverbs with adjectives or other adverbs. قیدهای توصیفی یا معرف رو به همراه صفت‌ها یا قیدهای دیگه به کار میبریم. مثل اول که expensive صفت بود. very expensive. really slowly قید هست. پس مودیفایرها برای توصیف بیشتر صفت و یا قید میان. they always go before the adjective or adverb. اونا همیشه یادتون باشه قبل از صفت یا adverb قرار میگیرن یا قید قرار میگیرن. words ending ly. کلماتی که به ly ختم میشن. not all words that end in ly are adverbs. for example, friendly is adjective. he's a friendly person. یادتون باشه همه کلماتی که ly دارن در انتها قید نیستن. به عنوان مثال friendly یه صفته. he's a friendly person. اون آدم با محبتیه. اینجا دیگه قید نیست. حالا اگر friendly رو خواستیم قید بکنیم چیکار میکنیم که در درس‌های آینده در سطوح بعدی میگیم. نمونهش هم این هست. میگیم که for example he behaves in a friendly way. اون به شکل دوستانه ای رفتار میکنه. خب قبل از اینکه بریم 11B نکته ای رو هم بگم خدمتون. بعضی از صفت‌ها مثل great, fantastic, awful اینها صفت‌هایی هستن که بهشون میگیم strong adjectives. strong adjectives. اینها دیگه خودشون به عنوان مثال great یعنی very good. great میدونید یعنی very good. یا fantastic یعنی very good or very amazing. به این صورت اینا دیگه قبل از خودشون مودیفایر very رو نمیتونن بگیرن. نمیتونیم بگیم very great. یادتون باشه بعداً صحبت خواهیم کرد اما این نکته رو داشته باشید حتما. نمیتونیم بگیم very great. میتونیم بگیم really, quite, completely و یا absolutely great. اینا رو میتونیم استفاده بکنیم اما very رو نمیتونیم. با صفت‌هایی که خودشون strong adjectives هستن خودشون سطح بالایی از صفت رو نشون میدن. مثلا awful یعنی very bad. میدونید awful very bad. نمیتونیم بگیم very awful. میگیم it is really awful. چون خود awful یعنی very bad. دیگه نمیگیم very very bad. خب با این توضیح این قسمت رو تمام میکنیم. میریم قسمت 11B. 11B verbs plus infinitive want to, need to, etc. قبلا فعلایی رو کار کردیم مثل like, love و غیره که بعدشون ing می اومد. یعنی فعل ing دار داشتیم مثل I like going out, I don't like cooking. به این صورت. حالا میخوایم فعل هایی که بعدشون infinitive میاد مثل I want to find. مثل اول I need to practice. به این صورت. I want to find a new job. میخوام یه شغل جدید پیدا کنم. You need to practice every day. لازمه که هر روز تمرین کنی. When did you learn to play the guitar? کی یاد گرفتی که گیتار بزنی؟ Would you like to be famous? دوست داری مشهور بشی؟ Many verbs are followed by the infinitive. بسیاری از افعال به دنبالشون infinitive میاد یعنی مصدر میاد. مصدر هم که میدونید to find, to practice, to play. These include این افعال شامل want, need, learn,
promise, decide, plan and hope هست. افعالی که مثل want, need, learn, promise, decide, plan و hope رو در جمله میارید بعدش باید infinitive بیاریم. مثلا I want to go, I need to stay، لازمه که بمونم. I promise to give you back، قول میدم که برش گردونم. I decided to go to Canada، تصمیم گرفتم برم کانادا. I planned to stay. I hope to pass the exam. امیدوارم که امتحان رو پاس کنم. و would like. I would like means I want to now or in the future. I would like یعنی میخوام، تمایل دارم. حالا یا در آینده فرقی نداره. مثل I would like to go. I would like to stay. میخوام برم، میخوام بمونم. حالا الان یا در آینده فرقی نداره. گذشته نیست. Contractions apostrophe D means would. Wouldn't is would not. حالت کانترکشنش هم به این صورته. وقتی I رو آوردید apostrophe D آوردید یعنی I would. و میخواید I'd like. Wouldn't هم که حالت کانترکشن would not هست. Use the infinitive after would like. بعد از would like یادتون باشه infinitive بیارید یعنی مصدر با تو. Infinitive مصدر با تو. I would like to learn. دوست دارم یاد بگیرم. To learn یاد گرفتن مصدره. Not I would like learn. به این صورت نمیگید. Remember you can also use would you like to offer. یادتون باشه که برای اینکه چیزی رو تعارف بکنید از would you like میتونید استفاده بکنید. مثل would you like a drink. یه نوشیدنی میل دارید. Would you like a drink. تلفظش هم که گفتیم قبلا بخواید نیتیو تر بشه میگید would you like صدای د و ی رو میچسبونید و صدای ج میدید. Would you like a drink. Would you like is the same for all persons. برای همه اشخاص اون 6 تایی که داریم would you like یکی هست. I would like, you would like, she would like. woods دیگه نداریم یا likes دیگه نداریم. Would like and like. Would like و like تفاوتی بینشون هست. I'd like to dance. توی مثال میاریم. I'd like to dance و I like dancing. I'd like to dance یعنی I want to dance. میخوام برقصم. در پارتی هستید و میگید I'd like to dance. به دوستتون میگید I'd like to dance یعنی I want to dance. میخوام برقصم. و I like dancing means I enjoy it. I like it in general. از این کار لذت میبرم. به صورت کلی خوشم میاد. پس I would like یعنی میل دارم که برقصم. دوست دارم الان برقصم. و I like dancing یعنی از رقصیدن خوشم میاد. like رو هم دقت داشته باشید بعدش فعل ing آوردیم. یا اینکه میگیم I'd like a coffee or a cup of coffee. فرقی نداره. یه فنجون قهوه میل دارم. میخوام. و یا اینکه میگید I like coffee. فرقش در این هست که وقتی میگید I like coffee یعنی میگید از قهوه کلا خوشم میاد. I like football. از فوتبال خوشم میاد ولی I'd like to play football. دلم میخواد برم فوتبال بازی کنم. و نکته آخر این که در بعضی قسمت های آمریکا ترجیح میدن که infinitive بعد از like بیارن که جهت اطلاعتون میگم خدمتتون. یه وقتی میگن I like to dance. I like to dance. این هم به گوشتون آشنا بشه که یه وقتی فکر نکنید که چیز خاصی هست. I like to dance و یا I like dancing. میریم قسمت C. 11C. Articles. حروف تعریف. حروف تعریف A و N داریم و د و اینکه no article. جایی هم میتونیم حروف تعریف نداشته باشیم. A or N. What's this? It's a photo of my daughter. این چیه؟ این یه عکس از دخترمه. A photo. What do they do? اونا چی کار میکنن؟ شغلشون چیه؟ Jim's a doctor. جیم یه پزشکه. Sally's an engineer. سالی یک مهندسه. How often do they have classes? چقدر کلاس دارن؟ 3 times a week. 3 بار در هفته. رولزش هم بخونیم. Number 1, we use A or N to say what something is or what job people do. قبلا کار کردیم این موضوع رو. وقتی میخوایم بگیم یه چیزی چی هست، یه چیز رو داریم نشون میدیم،
از A استفاده میکنیم. میگیم it's a photo, it's a car, it's a door. یا شغل رو میخوایم بگیم، میگیم I'm a doctor، نمیگیم I'm doctor. در فارسی ممکنه بگیم ولی در انگلیسی باید بگیم I'm a doctor. Sally's an engineer. And چرا؟ به خاطر صدای a. engineer. و وقتی هم که میخوایم expressions of frequency داشته باشیم، بیان تکرار رو داشته باشیم، به این صورت میگیم 3 times a week, 3 times a month, 2 times a year. 3 بار در هفته، 3 بار در ماه، 2 بار در سال. A week, a year. اینجا a که داریم میگیم یعنی هر یک هفته، هر یک، در هر یک هفته، هر یک ماه، هر یک سال. پس تو این مواقع باید از a استفاده کنیم. شیئی رو معرفی میکنیم، شغلی رو میخوام بگیم برای خودمون یا برای کسی دیگه و اینکه بگیم هر چند وقت یه بار. Number 2, the. Can you close the window please? میشه پنجره را ببندی؟ Can you check their address on the internet? میشه آدرسشون رو تو اینترنت چک کنی؟ It's the best restaurant I know. این بهترین رستورانی که من میشناسم. بریم قانونشون رو بخونیم. We use the when the speaker and the hearer know the thing we are talking about. وقتی که گوینده و شنونده میدونن ما داریم در مورد چی صحبت میکنیم. به عنوان مثال close the window یعنی the one that is open. The one گفتیم یعنی چی؟ اونی که. The one that is open اونی که بازه. وقتی میگیم can you close the window یعنی اون پنجره‌ای که میبینی بازه رو ببند. یا یه پنجره بیشتر نیست، میدونیم دیگه can you close the window. هر دوتامون میدونیم، هم گوینده هم شنونده. When there is only one of something. وقتی فقط یک دونه از چیزی وجود داشته باشه مثل the internet, the sun, etc. وقتی که فقط یکی داشته باشیم اینترنت چند تا هست؟ یه دونه هست the internet. میشه اونو توی اینترنت چک کنی on the internet. or the sun مثل خورشید. به عنوان مثال can you see the sun؟ میتونی آفتاب رو ببینی؟ the sun و غیره. و before superlative adjectives the biggest, the best, the coldest و غیره که کار کردیم چند درس گذشته. وقتی میخوایم سوپرلاتیو بسازیم یا صفت عالی بسازیم گفتیم که باید حرف تعریف the رو بیاریم، بعد صفتمون رو est بهش بدیم یا اگر صفت بزرگتر هست از یک هجایی بیشتر هست بهش most هم بدیم. فرضاً بگیم the most expensive. پس کاربردهای the رو دیدیم. و اما a or the. چه وقتی a و چه وقتی the. Let's have a pizza. The pizzas are very good here. بیا یه پیتزا بخوریم. پیتزای اینجا خیلی خوبن. We often use a the first time we mention a person or thing and then the next time because it is now clear who or what we are talking about. وقتی اولین بار به چیزی یا کسی میخوایم اشاره بکنیم از a استفاده میکنیم. A pizza. بیا یه پیتزا بخوریم. بعد که میخوایم وقتی که حالا موضوع پیتزا رو روشن کردیم حالا میخوایم بگیم پیتزا دیگه میگیم the pizzas. I saw a man yesterday. The man was wearing به این صورت. یه مردی رو دیروز دیدم. اون مرده به این صورت. چرا؟ چون اول ناشناس هست برامون. وقتی که دوباره داریم ازش صحبت میکنیم دیگه برامون آشنا میشه. دیگه از حرف تعریف the استفاده میکنیم. Number 4. No article. یه جاهایی هم article اصلا نمیخوایم، حرف تعریف نمیخوایم. Men are usually more interested in sports than women. معمولاً مردها علاقه بیشتری به ورزش دارن تا زنها. Men are usually more interested in sports than women. و یا she's my mother's cousin. اون پسر عمو یا دختر عموی مادر منه. She's my mother's cousin. That's Tom's chair. اون صندلی تام هست. Jim goes to school by bus. جیم با اتوبوس میره مدرسه. توضیحشو ببینیم. We don't usually use the.
the رو استفاده نمی کنیم معمولا در when we talk about people or things in general. وقتی که در مورد اشیا و مردم به صورت کلی صحبت می کنیم دیگه حرف تعریف به کار نمیبریم. مردان دیگه نمیگیم the men are. کدوم مردان؟ مردان به صورت کلی. women به صورت کلی. men are more interested in sports than women به صورت کلی. the women in this class work harder than the men. یه کلاسی داریم هم داخل این کلاس زن هست هم مرد هست. میگیم the women in this class زنهای توی این کلاس سخت‌تر از مردها کار میکنن. این مردها the men مشخصه specific. مردان یا زنان مشخصی رو داریم در موردشون صحبت میکنیم. و before possessive s قبل از possessive s دیگه the نمیخوایم. she's my mother's cousin نمیگیم she's my mother's cousin. my mother's cousin. به این صورت with the following با اسامی که در پایین میاد meals وعده های غذایی breakfast lunch dinner اینها the نمیخوان. places work school college bed home etc. مکانهای مثل سر کار مدرسه کالج رخت خواب هوم و غیره the نمیگیرن. buy plus transportation go by car travel by train اینها دیگه حرف تعریف the نمیخوان. اسم شرکت ها و روزنامه ها هم حرف تعریف the میگیره یادتون باشه. بعضی از کشورها هم از چند ایالت یا چند مجموعه تشکیل میشن هم the میگیرن مثل the USA که گفتیم یا the UK یا the UAE که امارات متحده عربی هست و مجموعه الجزایر هم همینطور مثل the Philippines که چند جزیره هستن. خب درس 11 گرامر بانک در اینجا به پایان میرسه. تمرین های صفحه مجاور رو حتما انجام بدید. موفق باشید. به نام خدا. Unit 11 Practical English Going Home Episode 6 which is the last episode. Practical English Going Home رو کار میکنیم. بازگشت به خانه بخش ششم هست که آخرین بخش قسمت ویدیویمون هست. Jenny's last morning. It's Jenny's final morning in London and Rob goes to the hotel to say goodbye. آخرین روز اقامت جنی در لندن هست و راب هم میره به هتل تا خداحافظی کنه. A 538 Watch or listen and mark the sentences T for true or F for false. میتونید به فایل صوتی گوش کنید یا قسمت ویدیویی رو تماشا بفرمایید. بعد قسمت های پایین رو number 1 to 6 رو چک بفرمایید. ببینید که اگر true هست T بذارید و اگر false هست F بذارید و اگر میتونید پاسخش رو هم بدید که چرا false هست. Rob. Jenny, hi. Sorry I'm a bit late. No problem. Really? Really. I got your message. Would you like a coffee or something? No, I'm fine, thanks. So, what did you want to talk about? You think London is the best city in the world and you don't want to go home? Not exactly. We'd like you to come to New York. Me? To New York? I talked to Barbara about you. You know Barbara, my boss? She loves your articles too. So, would you like to come over to New York and work for us? Just for a month, and write a column for New York 24/7. And maybe a daily blog? Wow, sounds great. What could I call it? An Englishman in New York? Why not? Are you interested? Yes, very. It's amazing. But I need to think about it. Of course. When do I need to decide? Before the end of the week. Okay, great. Thank you. And now I really have to go. Number 1 Rob arrives late. True. Rob دیر میرسه. He has a coffee with Jenny. او یه قهوه با جنی میخوره.
false. He doesn't want a coffee. اشتباه هست. اون قهوه نمیخواد. Number 3. Jenny has good news for him. True. جنی خبرهای خوبی براش داره. Number 4. The job offer is for a year. پیشنهاد شغلی برای مدت 1 سال هست. False. The job offer is for a month. برای 1 ماه هست. Number 5. Rob thinks a writer in New York is a good name for the column. راب فکر میکنه یا نظرش این هست که این عنوان a writer in New York، نویسنده‌ای در نیویورک، is a good name، اسم خوبیه for the column، برای ستونی که در روزنامه یا مجله بهش میخوان بدن، ستونی که در روزنامه یا مجله میخوان به راب اختصاص بدن رو میخواد اسمشو بذاره a writer in New York. False. It could be called an Englishman in New York. An Englishman in New York. یک مرد انگلیسی در نیویورک. Number 6. Rob needs time to think. راب احتیاج به زمان داره برای فکر کردن. Rob needs time to think. True. برای خودتون هم میتونید بگید اگر سوالی ازتون میپرسن باید تصمیم بزرگی بگیرید، میتونید بگید که I need time to think. I need time to think. B. Watch or listen again. Say why the F sentences are false. خب میتونید قسمت رو مجددا انجام بدید، یه مروری بشه، پاسخ سوال رو هم که دادیم که چرا بعضی از اونها false هستن. Number 2. Vocabulary. Public transportation. Public transportation. وسایل حمل و نقل عمومی. Public به معنای عمومی هست. Public places. اماکن عمومی. Transportation اسم هست به معنای حمل و نقل. Transport یعنی حمل و نقل کردن و اسمش هم هست که transportation میشه. تصویر اول picture number 1 is a plane. A plane. Number 2 is a bus. Bus. Number 3 is a ferry. Ferry. فری معمولا به نوع کشتی‌هایی گفته میشه که برای استفاده در عبور از عرض کانال‌ها استفاده میشه. کانال‌ها هم که میدونید یک مسیرهای آبی، آبراهه‌هایی هستن که در یک کشور یا بین یکی دو کشور قرار میگیرن. Number 4 is a train. Train. قطار هست. Number 5 is subway. Subway. Subway یعنی مترو. قطارهایی که در شهرهای بزرگ ما داریم، مثلا در تهران هست. Subway. همین subway رو در بریتیش میگیم underground. Under یعنی زیر، ground زمین. Underground. پس subway امریکن در بریتیش گفته میشه underground. ما هم که میگیم مترو. و اما استرسش sub هست. Subway. ساب هم خودش پیشوند پریفکس هست. هر وقت ساب رو هر کجا دیدید به معنای زیر هست. سابوی راه زیرزمینی، منظورمون همون آندرگراند و یا مترو هست که چون اغلب این مسیرها در زیر زمین هست، مخصوصا چون در شهرهای بزرگ قرار میگیرن نمیتونن روی زمین باشن، بهشون میگیم سابوی. کلمه مرین رو حتما شنیدید. مرین یعنی دریایی. ساب مرین یعنی زیر دریایی. و number 6 is a taxi. A taxi که تاکسی هست. استرسش هم قسمت اول تاکسی. B539 listen and check. میتونید که به این قسمت هم گوش کنید و چک بفرمایید. Part C. Complete the headings with a word from A. هدینگ هایی که اینجا ملاحظه میکنید رو باید با یک کلمه از لیست بالا پر بکنید. Number 1 taxi. You get one at a stand or by waving your hand. این وانی که اینجا میاره منظور همون وسیله نقلیه هست. one یعنی یکی از اینها رو. You get one at a stand. تاکسی چون هست میگیم شما یکی از این تاکسی ها رو در ایستگاه سوار میشید. You get one میگیری یا سوار میشی. At a stand. taxi stand. ایستگاه تاکسی میشه taxi stand. استیشن به کار نمیبریم.
میگیم taxi stand or by waving your hand. wave یعنی موج. وقتی این فعل برای اعضای بدن به کار میره یعنی علامت دادن. waving your hand یعنی با دست علامت میدید وقتی میخواید تاکسی سوار شید. میدونید چه کاری انجام میدید. معمولا در فرهنگ غربی با علامت thumb که علامت شست هست نشون میدن که تاکسی میخوان. You get one at a stand or by waving your hand. یکی از اینها رو در ایستگاه میتونید سوار شید یا بگیرید یا اینکه با تکون دادن دست. They are also called cabs. اونا همچنین کب هم خونده میشن یا گفته میشن. cab. taxi, cab. taxis, cabs. People usually give the driver a tip. معمولاً مردم به راننده یه تیپ میدن. تیپ همون انعام هست. Some extra money, about 10 to 20%. یه پول اضافه‌ای هست. Some extra money. مقداری پول اضافه. About تقریباً 10 to 20%. 10 تا 20%. علامت پرسنت رو هم ببینید کجا قرار میگیره. بعد از عدد قرار میگیره. اما علامت دلار و پوند و واحدهای پولی قبل از عدد قرار میگیرن. خب 10 تا 20% اون مبلغی که شما میخواید پرداخت بکنید، فرضاً اگر $100 هست باید $10 or $20 رو بیاید تیپ بدید. البته تیپ اجباری نیست. خب انعام رو کار کردیم. In New York City they are yellow. در شهر نیویورک اینها زرد هستن. منظورمون the taxis or the cabs. در نیویورک بهشون یلو کپ هم میگیم. یلو کپ. Number 2, you get one at an airport. در فرودگاه میتونید پیداشون بکنید یا سوار شید یا بگیریدشون. یک هواپیما میگیرید. پس plane هست. Plane, you get one at an airport. هدینگ ما plane میشه. First, you have to check in. ابتدا باید چک این انجام بدید. ببینید وقتی کار رو به صورت ترتیبی میخوایم بگیم اول first رو گفتیم. در نهایت اینجا میگیم finally. First یه کاما میذاریم ادامه میدیم. First مرحله اول اینه. You have to check in. اول باید کارهای پذیرش رو انجام بدی. مدارک رو نشون بدی، بلیط رو تهیه بکنی. Then you go through security to the departure lounge. You go through security. Then you go through security. خب first رو گفتیم. Then اول این کار رو انجام میدی. نخست این کار رو انجام میدی. سپس then you go. then یه سره گفته میشه دیگه کاما نمیخواد. از security رد میشی. security قسمت امنیتی هست که چک میکنن شما رو. You go through security. از میان قسمت security عبور کردن باید با through بگیم. from نمیگیم you go from security. through از یه جایی باید رد بشید. از یه قسمت سه‌بعدی فکر بکنید. to the departure lounge. departure lounge. lounge رو گفتیم میشه سالن. میخواید برید قسمت سالن خروجی. departure. depart یعنی عزیمت کردن، ترک کردن، رفتن به جایی. قسمت خروجی فرودگاه رو میگیم departure. قسمت ورودی هم arrival هست. arrive رو میدونید AL در انتها داره. خب پس سپس از قسمت امنیتی رد بشید و به سالن خروجی میرید. Finally you go to your gate. در نهایت یا سرانجام میرید به گیتتون. You go to your gate. گیت هم اون در خروجی هست که به سمت اتوبوس مخصوص هواپیما یا به سمت مسیر حرکت به هواپیماتون هست. گیت. گیت به معنای دروازه هم هست. Number 3, subway. subway مترو. You get one at a station. subway station. پس subway رو در stationش باید بگیری. You usually need to buy a ticket or card first. معمولاً لازم هستش که یک بلیت یا یک کارتی رو اول بخری. You need to buy. لازمه که بخری. A ticket or card first. یا یه بلیت میخری یا کارتی میخری که چند سفره هست. میتونید
استفاده کنید. اعتباریه. Then you need to find the right platform. سپس لازمه که to find پیدا بکنید the right platform. platform سکو هست. platform. برای سوار شدن به مترو شما باید از یه پلتفرمی سوار بشی، سکویی سوار بشی. right platform یعنی سکوی درست، سکویی که مخصوص شما هست. the right platform. پس شما لازمه که سکوی درست رو پیدا بکنید. از کدوم سکو باید سوار شید؟ Most go underground in big cities. به سابوی داره میگه. منظورش از سابوی هست. متروها most go اغلب زیر زمین میرن. underground in big cities در شهرهای بزرگ. و number 4 is bus. You get one at a station or a stop. ما برای باس استیشن و یا باس استاپ داریم. پس ایستگاه ها رو کار بکنیم یه دور از بالا تا پایین. تاکسی، تاکسی استند. پلین، ایرپورت. سابوی، استیشن. و اتوبوس، استیشن اور استاپ. باس استیشن اور باس استاپ. باس، صدای باس رو هم با آی کوتاه بگید. باس، نگید باس. باس، باس استیشن. پس میتونید اتوبوس رو در ایستگاه سوار شید. Some are public and some are private. بعضیاشون public and بعضیاشون private هستن. Public یعنی عمومی. Private یعنی خصوصی. Private معنای دیگه هم میتونه داشته باشه اما اینجا معنای خصوصی داره. Public عمومی، private خصوصی. You can buy a ticket in advance or sometimes you can pay the driver. میتونید از قبل یه بلیت بخرید. in advance یعنی از قبل، قبل از اینکه بیاید سوار شید. چند روز قبل هم میتونید بگیرید، چند ماه قبل هم میتونید بگیرید. You can buy a ticket in advance or sometimes یا بعضی وقتها میتونید به راننده پول بدید. You can pay the driver یعنی پول بهش بدید، کش بهش بدید. In New York City they are white and blue. اتوبوس‌ها در شهر نیویورک white and blue هستن، سفید و آبی. اگر چیزی دو رنگ داشته باشه، سه رنگ داشته باشه، به این صورت میگید It is white and blue. They are white and blue. They are white, blue and red. اونا سفید، آبی و قرمز هستن. خب پس در مورد transportation هم صحبت کردیم. Public transportation. بریم قسمت پایین. D. Cover the columns and look at the headings. خب دیگه به متن نگاه نکنید و فقط نگاهی به هدینگ ها داشته باشید. Try to remember the 4 facts about each type of public transportation. سعی کنید به خاطر بیارید که چه چیزهایی رو در مورد هر کدوم از این وسایل حمل و نقل عمومی یاد گرفتیم. به عنوان مثال تاکسی رو نگاه کنید و بگید که تاکسی رو کجا میشه سوار شد. When can you get one? و what are they called in, for example, New York? و what is a tip? tip چی هست؟ And what color are the taxis in New York? به عنوان مثال اینا رو جواب بدید و برای خودتون سوال بسازید و پاسخ بدید. تمرینی میشه برای خودتون. خب بریم page 91. Getting to the airport. A. 5:40. Watch or listen to Jenny's 3 conversation. How does she get to the airport? جنی 3 مکالمه داره. طی این 3 مکالمه میخواد خودشو به فرودگاه برسونه. میتونید تصویرش رو ببینید یا اینکه به فایل صوتی گوش بکنید که توصیه میشه اول به فایل صوتی گوش بکنید بعد تصویرش رو ببینید که بهتون کمک بکنه. Could you call me a taxi, please? Yes, of course. Where to? To Paddington Station. And when would you like it for? Now, please? How much is it? That's $13.60, please.
make it 15 pounds. And could I have a receipt? Thank you very much, madam. Could I have a ticket to Heathrow Airport, please? A single or return? Single, please. Standard or first class? Standard, please. That's £18. Can I pay by credit card? Yes, of course. B. Watch or listen again. Complete the you hear phrases. خب 3 قسمت مکالمه داریم. قسمت اول Part 1 You say you hear. Could you call me a taxi please? میشه یه تاکسی برام خبر کنید؟ Yes of course. Where to? بله البته. به کجا؟ To Paddington Station. به ایستگاه پدینگتون. And when would you like it for? و برای چه وقتی میخواید اون رو؟ برای کی میخواید؟ Now please. لطفاً برای الان. Next conversation. How much is it? That's $13.60 please. میشه 13 پوند و 60 پنی. لطفاً. That's یعنی میشه. Make it 15 pounds and could I have a receipt? بکنیدش 15 پوند. میشه یه رسیدم بهم بدید یا میتونم یه رسید داشته باشم؟ Thank you very much. Madam. متشکرم خانم. خب receipt رو قبلا گفتیم. Receipt is a piece of paper showing what you paid for. چطوری هم تلفظ میشه؟ receipt. پی تلفظ نمیشه. پ نداریم دیگه تو این تلفظ. receipt. صدای ا کوتاه‌تر، اینجا ای کشیده تر، استرس هم روی س. receipt. Could I have a receipt? Next conversation. Could I have a ticket to Heathrow Airport please? میشه یه بلیت برای فرودگاه هیترو به من بدید لطفاً؟ Could I have a ticket? یه بلیت میتونم داشته باشم to Heathrow Airport. Heathrow Airport یکی از مشهورترین فرودگاه‌های جهان هست. و پاسخ میده single or return. Single or return. یه طرفه یا دو طرفه. یعنی یک طرف میخوای فقط بدید یا برگشتش رو هم میخواید. در بریتیش میگیم single or return. در امریکن به یه شکل دیگه میگیم single که یک طرفه هست رو در امریکن میگیم one way. و return که رفت و برگشت هست رو میگیم round trip ticket که میشه رفت و برگشت. پس single or return بریتیش هست و one way and round trip is American. Single please. یه طرفه لطفاً. Standard or first class. معمولی باشه یا first class باشه. Standard همون معمولیه. First class درجه 1 هست. Standard is normal. First class you pay more and travel in a more comfortable part of the train. First class پول بیشتری پرداخت میکنی و در جای بهتری از قطارم میشینی. پس جنی میگه standard please. لطفاً معمولی باشه و پاسخ میشنوه that's 18 pounds. میشه 18 پوند. Jenny asks can I pay by credit card? میتونم با کردیت کارت پرداخت بکنم با کارت اعتباری؟ و میشنوه yes of course. بله البته. yes of course. خب این قسمت رو انجام دادیم با هم دیگه. پاسخ‌ها رو فقط یه دور مرور میکنیم. قسمت بالا where to for 1360. 13 رو میذارید یه پوینت میذارید بعد 60 که 13 مربوط به پوند میشه و 60 پنی میشه. گزینه بعدی madam خانوم. single or return. standard or first class اعداد ترتیبی. yes of course. C541 watch or listen and repeat the you say phrases. Copy the rhythm. قسمت های you say phrases رو گوش کنید و تکرار بکنید. ریتم رو هم حتما کپی کنید. دیالوگ بالا رو حتما با دوستتون تمرین کنید. اعداد رو هم تغییر بدید و سعی کنید که اعداد رو نشون بدید به دوستتون. یعنی شما بگید عدد رو
و دوستتون بیاد بنویسه چیزی رو که درک کرده و به شما نشون بده، بگه اون چیزی که شما گفتی آیا همین هست یا نه. Is this the right price or not. و قسمت ای هم in pairs role play the dialogue then change roles. A. Book open. You are the receptionist, the taxi driver, and the ticket clerk. The taxi costs $12.60. The ticket costs $32.50. خب نفر اول شما کتابتو باز میکنید، ریسپشنیست میشید، تاکسی درایور میشید و تیکت کلرک میشید. ریسپشنیست که اون کسی که کار پذیرش رو انجام میده حالا در هتل، و تاکسی درایور هم که راننده تاکسی هست. تیکت کلرک هم کسی که کارمند مخصوص فروش قسمت فروش تیکت هست، بلیط فروش هست. و the taxi costs هزینه تاکسی میشه چقدر؟ $12.60 $12.60 میشه. و the ticket بلیط هم چقدر میشه؟ $32.50 costs یعنی هزینهش میشه انقدر. B. book closed. B. نفر دوم کتابتون رو میبندید. You want to get a taxi to Penn Station. میخواید به Penn Station برید and then a train to JFK Airport. بعد از Penn Station که رسیدید اونجا میخواید قطار بگیرید برید به JFK Airport، به فرودگاه جان اف کندی میخواید برید. Begin with could you call me a taxi please. اینطوری شروع میکنید میشه یه تاکسی برام خبر بکنید، که بعد ریسپشنیست میگه به کجا و شما میگید که for example to Penn Station. بعد دوباره میپرسه when would you like it for، برای کی میخواید، و همینطور مکالمه بالا رو به صورت چرخشی انجام بدید. خب بریم قسمت بعد. saying goodbye. خداحافظی. watch or listen and answer the questions. به فایل صوتی گوش کنید و بعد میتونید به فایل تصویری نگاه کنید و سوالات زیر رو پاسخ بدید. Is it? Where's my phone? Are you looking for this? Rob! I can't believe it. My phone. You're a hero. Thank you so much. No problem. Gave me a chance to see you again. And I had more time to think about your offer. And? I'd love to accept. I really want to come and work in New York. Oh, that's great, Rob. I'm so happy. Me too. Oh, you had a call from Eddie. I didn't answer it. Is he going to meet you at the airport? Eddie? No, he's at college in California. In California? Does he teach there? Teach? No, he's a student. A student? Well, he's only 19. Eddie's my brother. Next departure, flight 232 to New York is now ready for boarding. I need to go. Well, have a good journey. Thanks, Rob. Bye. Bye. I'll see you in New York. Number 1. What does Jenny leave in the hotel? جنی چی رو توی هتل جا میذاره؟ What does she leave? Leave. Forget نمیگیم، یادتون نره. نمیگیم what does she forget. چی فراموش میکنه؟ نه. میگیم what does she or Jenny leave in the hotel? Answer. Her cell phone. She left her cell phone. اون تلفنشو، موبایلشو جا گذاشت. Number 2. How does she get it back? How does she get it back? چطوری دوباره اونو به دست میاره؟ Rob brings it to the airport. Rob اینو میاره به فرودگاه. Number 3. What has Rob decided to do? Rob تصمیم گرفته چیکار کنه؟ Rob has decided to go to New York. Rob تصمیم گرفته که بره به نیویورک. What has Rob decided to do? یه ساختار جدیدی هست براتون.
present perfect هست. به این معنا هست راب تصمیم گرفته چی کار کنه. پاسخ هم اینجوری میدیم He has decided to go to New York or he decided to go to New York اگر براتون سخت هست. گذشته ساده بنویسید. Number 4. Is Eddie going to meet her at the airport? Why or why not? آیا ادی اون رو در فرودگاه ملاقات میکنه؟ آیا قراره که اون رو در فرودگاه ملاقات بکنه؟ Going to قصد هست. No. Why? Because he lives in California. به خاطر اینکه اون در کالیفرنیا زندگی میکنه. در فاصله چند هزار مایلی نیویورک میشه. خب Who is Eddie? ادی کیه؟ How old is he? اون چند سالشه؟ Who is Eddie? Eddie is Jenny's younger brother. ادی برادر کوچیکتر جنی هست. How old is he? He is 19. 19 سالشه. پس ادی برادر جنی بوده و 19 سالشه. Part B. Look at the social English phrases. Who says them? Jenny or Rob? ببینیم social English phrases عبارت‌های اجتماعی انگلیسی رو کی میگه و یه مروری هم داشته باشیم. Social English phrases. I can't believe it. باورم نمیشه. I can't believe it. نمیتونم اینو باور کنم یا باورم نمیشه. Thank you so much. خیلی ممنونم. Thank you so much. خیلی ممنونم. I'd love to. I'd love to یعنی با کمال میل دوست دارم این کار رو انجام بدم. Accept. I'd love to accept. Accept یعنی پذیرفتن، قبول کردن. I'm so happy. خیلی خوشحالم. I'm so happy. I am very happy. خیلی خوشحالم. Have a good journey. سفر خوبی داشته باشید. See you in New York. در نیویورک میبینمتون. نیویورک آپشنال هست، میتونید هر شهر دیگه رو بذارید. See you in میبینمت در این شهر. American and British English. چند تفاوت امریکن و بریتیش رو در بحث سفر داشته باشیم. One way ticket American English هست. بلیت یه طرفه. بریتیش به همین میگیم single ticket. بلیت یه طرفه. Round trip ticket American English هست. بلیت رفت و برگشت. و بریتیش به همین رفت و برگشت میگیم return ticket. و coach American English هست. و بریتیش standard. اگر خواستید قطاری بگیرید که به صورت اتوبوسی باشه، معمولی باشه، در امریکن ما میگیم coach و در بریتیش میگیم standard. coach or first class American, standard or first class British. coach به معنای اتوبوس هم میشه. coach چند تا معنا داره. یکیش به معنای اتوبوس میشه، یکی به معنای مربی میشه، یکی در بحث قطار که چند واگن داره، واگن‌های خاص اتوبوسی هم کوچ گفته میشه. با کوچ اشتباه نگیرید. نکته‌ای که بگم خدمتتون، چند درس گذشته کار کردیم. کوچ به این صورت نوشته نمیشه. کوچ COUCH هست که گفتیم معنای مبل و تخت یا نیمکت رو میده. کوچ COACH هست. تمرین کنید که فراموش نکنید. C543 Watch or listen and check how do you say them in your language. خب میتونید قسمت بالا رو تکرار کنید. در زبون خودتون بهش چی میگید به این کلمات، به این اصطلاحات و عبارت ها که اینا هم تمرین کردیم. قسمت D Watch or listen again and repeat the phrases. دوباره گوش کنید و تکرار کنید. و در نهایت finally can you ask for a taxi. آیا میتونید درخواست یه تاکسی بکنید؟ به عنوان مثال در یه هتل هستید و یا در یه مهمانی هستید، به صاحب خونه بگید یه تاکسی میخوام برام بگیرید. Can you buy a ticket for public transportation? میتونید یه بلیط برای وسایل حمل و نقل عمومی بگیرید. Can you use common phrases? For example, thank you so much, see you in New York, etc. آیا میتونید عبارت‌های رایج رو استفاده بکنید مثل خیلی ممنونم، در نیویورک میبینم شما رو و غیره؟
خب خسته نباشید. یونیت 11 در اینجا به پایان میرسه.